تهران، سال 1349. با صدای محکم کوبیده شدن چکش چوبیش روی میز بلندی که نصف بیشتر هیکل درشتش رو احاطه کرده بود، چشم از زن جوان سیاه پوش روبروم گرفتم. دختر، دقیق بگو چی شد که با چاقو شاهرگ مقتولو بریدی؟ سکوت سنگین اتاق رو فقط صدای لرزه دندونام میشکست. دستمو به لبه میز چوبی پیش روم گرفتم که از ترس زانوهام خالی نکنه و پس نیفتم و سعی کردم یادم بیاد چی به سرم اومده. اما انگار از شدت ترس تمام خاطرات این 15 سال عمری که از خدا گرفته بودم از ذهنم پاک شده بود و فقط یه تصویر محو از صورت ننه گلاب ته ذهنم مونده بود. نه، نباید یادم میرفت. تصویر معصوم ننه گلاب تنها دلخوشی زندگیم بود و اگه فراموشش میکردم بی برو برگرد قالب توهی میکردم. آقای قاضی، خودشو زده به موش مردگی. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی داستانهای جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. تو رو خدا نذارید خون شوهر من رو زمین بمونه. دوباره نگاش کردم. چادر سیاهش رو محکم زیر گلوش چنگ زده بود و سجه میزد. دوباره همون سوال تکراری که توی این 2 ماه عین خوره افتاده بود به جون مغزم تو ذهنم نقش بست. اون مردک زن داشت چرا اومده بود منو از آقام بخره؟ اونم یه همچین زنی. زیباییش از زیر همون مثلثی چادرم پیدا بود. تو فکر و خیال غرق بودم که صدای ضربه چکشای قاضی منو به خودم آورد. واسه بار دوم بود یا سوم که اون چکش لعنتی رو روی میزش میکوبید. کی باورش میشد که صدای یه چکش چوبی ساده اینقدر سمخت و وحشتناک باشه؟ دختر، مگه زبون نداری؟ یالا حرف بزن. با صدای تشرش تنم بیشتر از قبل لرزه افتاد. یه سری صحنه در هم بر هم اومد جلو چشمم. آقامو دست پول قلمبه‌ای توی دستش. اون مرد که با نگاه هیز و خریدارانش چشم ازم بر نمی داشت. اتاقه که اون سر حیاط و چراغ نیم سوزش و منی که هنوز عزادار مرگ ننم بودم و امید داشتم آقام اونقدر هم بی غیرت نشده باشه که اون کارو با هم بکنه. ولی صحیح خیال باطل. قبادگدا بی غیرتی رو به حد اعلی رسونده بود و تحت قاری خونش رو به ازای چند تا اسکناس فروخته بود به یه مرد گیس روغنی. هنوزم هر به نفساشو بیخ گلوم و حرکت انگشتاشو روی تنم و لرزش صداش از ذوق تصاحب منو بیخ گوشم حس می‌کردم. من فقط هولش دادم، ولی اون لامروت اونقدر نجسی خورده بود که سکندری خورد و پس کلش گرفت لبه تاقچه دیوار رو از حال رفت. بوق کرده لب ورچیدم. به خدا من چاقو نزدم، من فقط هولش دادم. با این حرفم زن سیاه پوش حمله ور شد سمتم و من از ترس پناه بردم به پاسبانی که بغل دستم وایساده بود و اخماش به شدت در هم بود. تو اتاق قیامت به پا شد. زن شیون و زاری می‌کرد و مرد میان سالی که بی‌شباهت با کابوس اون روزام نبود دلداریش میداد که تقاص خون برادرش رو میگیره. 2 سال بعد. اسم شربت، فامیل عبدالآبادی، بند. دستم رو روی زخمم فشار دادم و از شدت درد زبونم نچرخید بگم بند ته خط. آخه هنوزم باورم نشده بود. پاسبانی که لنگه دستبندم دور مچش شفت شده بود جای من جواب داد: قتلم دیه. داخل این چه سوالیه میپرسی مرد حسابی؟ تو کدوم بند جز ته خط اینجوری تیزی میکشن رو هم دیگه؟ بنویس زودتر تا ببرمش بهداری تا جون نداده و خودش رو راحت نکرده و ما رو بدبخت. مردی که پشت میز نشسته بود اخماشو در هم کرد و بی توجه به منی که از درد به خودم میپیچیدم با حوصله شروع کرد به نوشتن و بعد از چند دقیقه سرشو از تو دفترش کشید بیرون و همون جور که یه چشمش به صورت رنگ پریده من بود و چشم دیگش به قطره‌های خون روی زمین که رفته رفته بیشتر میشد قیس کرد: بردار ببرش تا بیشتر از اینجا رو به گند نکشیده. پاسبانی که از سر ناچاری و وظیفه دستش گره خورده بود به دست من قاتل، هور زده برگر رو از دستش قاپید و منو کشون سمت در خروجی. با اینکه درد پهلومون قد زیاد بود که از هر نفسی که میکشیدم حس میکردم یه تیزی دیگه فرو میره تو شکمم، ولی دم نمیزدم چون واسه کسی مهم نبود. جون من تو اون 4 دیواری قد یه ارزنم واسه کسی اهمیت نداشت و اگه داشتم به زور میفرستادنم بهداری تمام دردشون این بود که زنده نگهم دارن تا سالم و سرحال بفرستنم پای چوبه دار. روی تخت سفت و سرد بهداری که دراز کشیدم تازه یادم اومد تو این 2 سال این بار سومیه که پام به این اتاق باز میشه. بار اول واسه خاطر معصومیت و بار دوم واسه شکستگی انگشتم و این بار واسه زخم تیزی. دکتر که انگار دلش به حالم سوخته بود سعی کرد یه لبخند دلسوزان مهمون صورت عبوسش کنه. دختر، تو هنوز یاد نگرفتی نباید پا رو دم اینا بذاری؟ نگاه به خودت نکن که از سر یه خطا اینجایی. اینا یه مش قاتل و جانی و قاچاقچی‌ان.
بی حرف نگاش کردم. پر 60 سالش بود. یه مرد 60 ساله که حتمی نصف عمرشم تو فرنگ گذرونده بود. چی میفهمه درد من چیه؟ چی میفهمه بیگناه افتاده باشی کنج زندون و کسی رو نداشته باشی تا ازت دفاع کنه و حتی آقاتم یه گوشه چشمی بهت نکنه؟ یعنی چی؟ خدا رو شکر زخمت کاری نیست. طرف فقط خواسته بترسونتت. من دیگه بعد از این همه سال کار تو این خراب شده حتی میتونم چشم بسته بگم این زخم کار کوکب زیگیله. نه. با ترسا به دهنم و قورت دادم. نه. دکتر پوزخند تلخی زد و سری تکون داد و زخممو بخیه کرد. پاشو بچه، پاشو که کار تموم شد. به زور روی تخت نشستم و مصدوم نگاش کردم. میشه یکم همینجا بشینم؟ سر تأسفی تکون داد، جوری که داد میزد فهمیده حتی از برگشتن به اون بندم وحشت دارم. بگیر بخواب، یه سرم قندی بهت وصل کنم که لااقل بهونه داشته باشیم. هر زده روی تخت دراز کشیدم و دکتر بهم سرم وصل کرد و درجه‌اش رو هم تا حد امکان پایین آورد تا زمان بیشتری تو بهتری بمونم. نگاهم به قطره‌های آب تو لوله سرم بود که هر 5 ثانیه یه بار میچکی تو شیلنگ باریک و بلندش که صدای پچ پچوار دکتر رو کنار گوشم حس کردم. دیگه واسط وکیل نگرفتن؟ ناخودآگاه پوزخند زدم. کی؟ آقام یا داداشو و آبجیام؟ دکتر، من کیو دارم که واسش مهم باشه سر بیگانه هم بالای دار نره؟ نفس عمیقی کشید و ازم فاصله گرفت و چرخی دور اتاق زد. خب آخه اینجوری هم که نمیشه. یکی باید باشه یه کاری بکنه واسط. تلخ خندیدم. اونی که باید واسه من وقت برگشته یه کاری بکنه اون بالا سریه که این خیالشم نیست. بنده یه بیکسش کنج زندون افتاده و داره جون میده. دکتر از منم ناامیدتر بود. واسه همینم عین پیرمردای 60-70 ساله هم دوره خودش اخماشو در هم نکرد و پشت دستش ضربه نزد که چرا کف میگم. انگار که تو اون حال و هوا رو برگردوندن از خدا دیگه نه کف بود نه گناه. 2 ساعت بیشتر نتونستم تو بهتری بمونم تا یه نفس راحت دور از اون فضای مسموم و رعب‌آور بکشم. چون پاسبانی که اجیر شده بود که منو تا بهتری بیاره عین عجل معلق بالای سرم وایساده بود و غرغر میکرد که شیفتش داره تموم میشه. خونریزی زخمم قطع شده بود و دردم کمی آروم که برگشتم تو بند. عین تموم وقتایی که بعد از یه جنگ آشوب درست و حسابی که تو بند را میافتاد و مقصودی میومد و کوکب زیگیل و دار و دستش رو میبرد انفرادی، بند امن و امان بود و همه با ترس و نگرانی از پشت نرده های سلولشون نگاه میکردن. پاسبان دستبندم رو باز کرد و هلم داد تو و داد زد. هی خانم اینا محترم، امشب حکومت نظامیه. به والله که صدای رئیس در اومده. از شامم خبری نیست تا آدم بشین. نبینم صدا از کسی در بیادا. یالا بری سر جاتون، میخوام خاموشی بزنم. هر زده دویدم سمت تخت گوشه اتاق و بی توجه به بخیای تازه زخمم هجوم بردم زیر پتو که تا قبل از تاریکی کامل بند سر جا مستقر بشم و فقط کمی احساس امنیت کنم. 1 به 2 نرسیده پاسبان احمدی خاموشی زد و کل بند تو سیاهی فرو رفت. قلبم از ترس عین قلب گنجیش میزد. با اینکه میدونستم کوکب 1-2 روزی نیست و خیالم تخته، ولی بازم ترس داشتم. زندان اسمش ترسناکه، ولی خودش از اسمش هم ترسناکتره. اونم واسه یه دختری عین من که 17 سالش به زور پر شده و 2 سال از عمرشو با یه مش قاتل و جانی سر کرده تا شورا رأی به حکم اعدامش بده. نمیگم 2 سال از بهترین روزای عمرم تو این خراب شده حروم شد، چون سالای قبلشم تو خونه آقام همچین گل و بلبل نبود. 15 سال تو زندان قبادگدا زندگی کردم و 2 سال تو زندون دولت. اگه ننه گلاب خدا بیامرز زنده بود و میشنی دارم با آقام میگم قبادگدا، حتما لبشو گاز میگرفت و گوشمو میپیچون که خوب نیست آدم با آقاش بگه گدا. چی کار میکردم خب؟ دل خوشی ازش نداشتم. و حتی وقتی فهمیدم اون شب نحس، اون حروم لقمه‌ای که خریدار گیس روغنیم رو با تیزی کشته، کبد آقامم بی نصیب نذاشته، ککم نگزید. در حقم پدری نکرده بود که بخوام به خاطر حال بدش زانوی غم بغل کنم. گرچه ننه گلاب بدبختم معتقد بود قبادگدا هر چقدرم تلخ و بدعنق باشه، همین که سایش بالا سرمونه واسمون بسته. هی شربت، چطوری؟ از ترسی میگفتم و تو خودم جمع شدم. منیشه ترسیده دستشو جلو دهنم گذاشت و کنار گوشم پشت زد. دختر، چه خبرته؟ الان همه رو خبر میکنی. منم منیشه. تو تاریکی سلول فقط برق سفیدی چشمای ریزش رو میدیدم. تنها آدم قابل اعتماد توی این بند بود. گرچه تمام زخمایی که من تو زندگیم خورده بودم دائم بهم یادآوری میکردن که به هیچ کسی اعتماد نکن. ولی توی اون 4 دیواری آدم دلش یه همدم میخواست. یکی که امید به بنده بهش و از بیکسیاش براش بگه. و خب کی بهتر هست منیشه؟ اونم قدر من بیکس بود.
همونقدر تنها و همونقدر بیگناه. گرچه همه به چشم یه تریاک فروش که حکم ابد خورده نگاش میکردن، ولی به چشم من یه مادر تموم عیار بود که واسه خاطر بچه‌هاش حاضر شده بود جور بی غیرتی شوهرشو بکشه. دستشو از جلو دهنم برداشت و من آروم نفس زدم. درد داری؟ اونقدر کسی بهم محبت نکرده بود که تا منیش حالمو پرسید بغضم گرفت. زخمم نه، ولی قلبم آره. منیشه، کاش کوکب سیبیلو میکشتم راحت میشدم و اینجوری ذره نمیمردم. این حرفا چیه دختر؟ امید داشته باش، هنوز که چیزی معلوم نیست. شاید اون از خدا بی خبر پیدا شد. منیشه که از امید حرف میزد قلبم تیر میکشید. میدونستم وجودش پر از درد و ناامیدی، ولی به خاطر من دم از امید میزنه. منیشه، اون اگه قرار بود پیدا بشه تا الان شده بود. تقدیر منم لابدینه دیگه. نفس عمیقی کشید و پتوی نازک و کهنمو کشید تا زیر گلوم و برگشت تو تخت خودش. هر جایی از دنیا میشه از امید گفت و شنید و پوزخند نزد، الا اون 4 دیواری که هر وریش یه نشونی از ناامیدی بود. نمیدونم چند روز از اولین ماه پاییز گذشته بود. فقط میدونستم مهر ماه رو به پایانه. توی زندان زنان، اونم تو بند اعدام و ابدش، هیچ کس با زغا رو در و دیوار سلولش 4 گوش روز شمار نمیکشه و یه شب که به سحر رسید یه خش نمیندازه یه گوشش، چون ته این کار میرسه به ته خط، نه آزادی. واسه همین نه حساب شب و روز دستم بود، نمیفهمیدم چندمین روز از چندمین ماه سال داره میگذره. اما اون هفته میدونستم مهر ماه داره تموم میشه، چون سر یکی از همسلولیام رفته بود بالای چوبه دار. انگار گرد غم پاشیده بودن همه جا، حتی به صورت کوکب سیبیل که بی غم و غصه ترین آدم بند بود. کاسه های استیل غذامون دست نخورده مونده بود و کالجوش شلو آبکی ته کاسه دلمه بسته بود و صدا از کسی در نمی اومد. کنج سلول زانوی غم بغل گرفته بودم و به روزی فکر می کردم که قرار بود تخت منم عین تخت زینت خالی بشه و بچه‌ها واسم اینجوری زانوی غم بغل کنن. ترسناک بود، ولی من دیگه سر شده بودم. با صدای فریادی کسی پشت بلندگو تنم لرزید و بند نگاهم از تخت خالی زینت بریده شد. اسمایی که میبرم به صف بیاید پشت در. ملاقاتی دارید. به صدا گوش نکردم، چون هیچ وقت هیچ ملاقاتی نداشتم. تو دلم گفتم کاش جای زینت خالی بمونه و هیچ بدبختی جاشو پر نکنه. هی شربت، حواست کجاست؟ پاشو ملاقاتی داری. صدای پرسوق منیشه بود. گیج و گنگ نگاش کردم. من؟ آره، مگه چند تا شربت تو این خراب شده است؟ پا شده یالا. سوق نکردم، ولی ته دلم یهو خالی شد. یعنی کی اومده بود دیدنم؟ آقام، بالاخره بعد از 2 سال. هولکی بافت موهامو مرتب کردم و دستی به گوشه چشمام کشیدم و از سلول زدم بیرون. سر جمع از اون بند 30 نفره 5 نفرم ملاقاتی نداشتیم و این یعنی اینجا واقعا ته خطه و مردم از آدمایی که میرسن ته خط خیلی زود دل میکنن. صدای لخلخ دمپایای پلاستیکی کهنه توی پام توی راه رو میپیچید و با صدای احوال پرسی بقیه قاطی میشد. گیج و گنگ پشت شیشه ها رو نگاه میکردم تا ببینم بعد از 2 سال کی اومده دیدنم، که یهو چشمم خورد به صورت خندون کبرا که پشت شیشه نشسته بود و جوری به سر و صورتش رسیده بود که انگار اومده بود عروسی آقاش. کبرا دومین دختر قبادگدا بود و آخرین بچهش از عذرا، زن اولش. بین منوچهر و اصغر و افسر که همه از کبرا و من بزرگتر بودن، رابطه‌ام با کبرا بهتر بود. نه که بشه بهش بگی رابطه خوب و صمیمی، ولی میشد بهش گفت آبجی، البته اگه افسر میذاشت. حالا بودنش اینجا و اومدنش به دیدن من اونقدری عجیب بود که اگه یه جفت شاخ بالا سرم در میومد همچینم بیراه نبود. تا نشستم روی صندلی با یه ذوق ساختگی گوشی رو برداشت و با سر به هم اشاره کرد که منم گوشی رو بردارم. نگاهم به علنگوهای پشت هم ردیف شده توی دست راستش بود. انگار تو این 2 سال هر چقدر زندگی من بر وفق مراد نگذشته بود، زندگی اونا خیلی خوب شده بود. با یه کینه نچندان بی‌دلیل گوشی رو تو مشتم گرفتم و زل زدم به صورت پر از ککمکش. کوبی قربونت بره. خوبی؟ چقدر لاغر شدی؟ بهت سخت میگذره؟ نتونستم جلوی پوزخندمو بگیرم. کوبی، بی خود رول خواهرای دلسوزو بازی نکن. نه من لاغر شدم نه تو دلنگران منی. زود بگو دردت چیه که 2 ساعت بیشتر وقت نداری ریخت نحسمو ببینی. تلخ شدی شربت. بعیده از تو این همه تلخی. چرا با من سر جنگ داری؟ مگه تقصیر منه آخه؟ از اون خانواده کبرا تنها کسی بود که اسممو درست صدا میکرد. این اسمم صدقه سری ننه بدبختم برام مونده بود. نمیدونم با خودش چی فکر میکرد که همچین اسمی روم گذاشت. هر بارم که از خودش میپرسیدم و از سر نارضایتی گله میکردم میگفت شربت یعنی شیرینی.
یعنی تو تلخیای زندگی که کاممو عین زهر کرده بود، شدی یه شیرینی دلنشین برای اینکه امیدمو تو زندگی از دست ندم. ولی اهل خونه میگفتن شربت یعنی آب شکر. یعنی ارزش تو قد آب شکره. افکارمو کنار زدم و رو کردم به کبرا. نگو بعد 2 سال از سر دلتنگی اومدی که باورم نمیشه کبرا. دل آدم بعد از 1 ساعت یا نهایتش 1 هفته به تنگ میاد. نه 2 سال بعد. لباشو برچید و با یه بغض ساختگی و مسخره چشم ازم گرفت. میدونی که چیا میگم پشت سرت؟ والا عباس آقا اجازه نمیداد بیام دیدنت. الانم خانداداش فرستادم اینجا که بهت خبر بدم برات وکیل گرفته. عین دیوونه ها قهقه زدم و 2 زندونی بغل دستم با تعجب نگام کردن. آق منوچ، پسر ارشد قبادگدا که 2 سال پیش تو دادگاه سینه سپر کرده بود برامو داد میزد که حتمی آقاشم من با چاقو زدم. چی شد یهو مهر برادریش قلمبه شد؟ کبرا دست باچه یه نگاه به دور و برش انداخت و وقتی یادش اومد صدای من فقط به گوش خودش میرسه نفس راحتی کشید. شربت، چرا همچین میکنی؟ والا من بدبخت 2 سال جون کندم تا به اینا فهموندم از تو آدم کشی بر نمیاد. بعد حالا آقام و منوچهر میخوان نجاتت بدن؟ یعنی میخوای باور کنم که قبادگدا میخواد پول خرج من کنه؟ با این حرفم اخماشو درهم کرد. خوبیت نداره اسم آقا تو اینجوری به زبون میاری دختر. لب زدم. منم اگه الان اونور این شیشه 20 ها بودم و یه دستم پر از علنگوی طلا و دست دیگم به موهای رنگ شدن بود واسه آقای بی غیرتم سینه سپر میکردم. ولی من این ورم. اینجا ته خط کبی. 2 روز نیست هم سلولیم اعدام شده. حتمی بعدیشم منم. برق اشکی که نشست تو چشماش تنها حس واقعی اون لحظه‌اش بود. اون روز کبرا نه واسه دلتنگی اومده بود و نه واسه دیدن من. اون انگار از طرف آقام و منوچهر جیر شده بود واسه رسوندن یه مش خبر به منو آماده کردنم واسه حرف زدن با وکیل جدید. من نیش نون بیاض شده یه توی سینی رو فرو کرد تو کاسه کالجوش یخ کرده و گرفت جلوی صورتم. اگه راست گفته باشه که خیلی خوبه. نگو فولشو از کجا آوردن. با وجود بی اشتهایی دلم نیومد دستشو پس بزنم. و لقمه رو چپوندم کنج لپم و همون جور که سعی می‌کردم به جامش لب زدم. گفت آقام خونه‌شو فروخته. گرچه من باورم نمیشه قبادگدا یه قرونی از مالشو خرج من کنه. از او خندید و دل من آب شد از دیدن چین و چروک گوشه چشماش. خدا یه پیغمبر کمکمون کنه و نجات پیدا کنی، به والله که من هیچی دیگه از خدا نمیخوام. 3 روز بعد از ملاقات با کبرا بهم خبر دادن وکیلم واسه از نوبه دیدار گرفته. منیشه بیشتر از خودم سوق داشت و از صبح هول و بلا افتاده بود. بلوز شلوارم رو که ماه گذشته از کیسه لباسای دست دومی که یه خیر آورده بود زندان برداشته بودم برام شسته بود و انداخته بود لبه پنجره راه رو که آفتاب بخوره و به زور فرستاده بودم حمام و من با وجود سرمایه هوا با آب سرد دوش گرفته بودم. چون رئیس فقط 3 شنبه‌ها اجازه میداد آب حمام رو داغ کنن و اون روز شنبه بود. حوله رو دور بدنم پیچونده بودم و زل زده بودم با آینه ترک خورده‌ای که تو دل دیوار حمام سیمان شده بود. یه صورت معمولی داشتم که حتی وقتایی که زیاد از حد لاغر می‌شدم بزرگی دماغم و درشتی چشمای قهوه‌ایم تو ذوق می‌زد. افسر همیشه دماغمو مسخره می‌کرد و میگفت نوک دماغت عین چکمه سربازاست و هر وقت می‌خواست هرسم بده یا آب شکر صدام می‌کرد یا دماغ چکمه‌ای و من تا جون تو بدنم بود جیغ می‌کشیدم. به دغدغه‌های مسخره روزای بچگیم خندیدم. کاش برمیگشتم به همون خونه قدیمی حاشیه تهران و تمام هم و غمم میشد همین اسم مسخره و دماغ چکمه‌ای. دیالا آب شکر خانم بیا بیرون دیگه، این احمدی مخ ما رو خورد. تو بند فقط کوکب زیگیل جرأت داشت اینجوری صدام کنه و وقتی واسه بار اول این اسمو شنیدم جوری جوشی شدم و به صورتش شنگ انداختم که انگشت دستمو گرفت و پیچون و اگه انگشت کج برام یادگاری گذاشت. با همون موهای خیسی که آب ازش شکه می‌کرد از حمام در اومدم. فعلا کارت ندارم، برو سراغ وکیله تا بعد به خدمتت برسم. با اینکه من چغالیشو به رئیس نکرده بودم ولی اون 4 روز تو انفرادی موندنش رو از چشم من میدید و دیر یا زود از خجالتم در میومد. منیشه که دید کوکب قصد داره به پروبالم بپیچه هر زده توی سمتم و دستمو گرفت و کشوندم سلول خودمون. دختر تو باز دوباره پا رو دم این گذاشتی؟ همونجور که نگاهم به هیکل درشت و یقور کوکب بود لب زدم. گوره بابای نداشتش. یه جوری نگاه میکنه انگار مردی چیزیه. به والله که بعضی وقتها به زن بودنش شک میکنم منیشه. اونقدر این زن قد بلند و چارشونه بود که حتی یه سری از پاسبانای زندونم باید براش لنگ مینداختن. منیشه کمکم کرد لباس بپوشم.
و موهای نمدارم رو پشت سرم بافت. ساعت 3 نوبه دیدار با وکیل داشتم. تو این 2 سال کم از این دیدارا نداشتم. ولی این بار منیشه اینقدر زیر گوشم خونده بود که چون این دفعه وکیل پولی گرفتم برامو، مثل دفعه‌های قبلی وکیلم مفتکی نیست، حتما دل به کار میده و یه راه چاره‌ای پیدا میکنه که کمی ته دلم امید جمع شده بود. با همون دمپایه‌ای پلاستیکی و شلوار نخی سرمه‌ای و بلوز یقه گرد گشاد زرد رنگم از سلول در اومدم و منیشه پشت سرم زیر لب دعا خوند و فوت کرد بهم. احمدی دستمو گرفت و از بند کشون بیرون و من حس کردم قلبم داره از تو سینم در میاد. دیگه گوشه به گوشه زندان و اسور بودم. جوری که اگه احمدی چشمامم میبست میتونستم خیلی راحت سر از اتاق مخصوص ملاقات با وکیل در بیارم. پشت در اتاق وایساد و تقی آرومی به در زد و من به این فکر کردم که دفعه پیش هیچ وقت همچین احترامی به وکیلای مفتکی نمیذاشتن و چقدر پول و پله تو احترام با آدم اثر داره. جناب زند، آوردمش واسه‌تون. پاسبان احمدی همچین سینه سپر کرده بود و با احترام حرف میزد که اگه نمیدونستم خیال میکردم مردی که پشت میز وسط اتاق نشسته سرهنگی، ستاره داری چیزیه. مرد نگاه دقیقی به صورتم انداخت و با تعلل از پشت میز بلند شد. خوبه، ممنونم، میتونی بری. احمدی رفته بود ولی من هنوزم مات و مبهوت جلوی در ایستاده بودم و زل زده بودم به قامت بلند و هیکل درشتش. یا من زیادی ریزه بودم یا اون زیادی درشت. نترس، بیا تو. واسه اینکه بهش ثابت کنم نمیترسم سرمو بالا گرفتم و ابروهام رو جوری بالا دادم که انگار اون قاتل بود و من وکیل. گفتم قاتل، انگار که دیگه خودم هم باورم شده بود قاتل منم. بشین، وقت زیادی نداریم. چند سالته؟ برعکس تمام وکیلای قبلی که از اسمم شروع میکردن، این یکی یه راست رفت سراغ سنم. 17. دقیق بگو. گیشونه بالا انداختم. دقیق دیگه چه صیغه‌ایه؟ 17 سال رو تموم کردم رفت. وکیل نفس عمیقی کشید. چه ماهی دنیا اومدی؟ چه سالی؟ دقیق بگو. کلاف سر تکون دادم. چه میدونم؟ ننم میگفت بهار 34. وکیل هرسی عینک روی چشمشو داد بالا و از زیرش زور زد به صورتم. تو مگه سجل نداری دختر؟ اخماشو در هم کرده بود و جوری نگاه میکرد که ضربان قلبم شدت گرفت و به تته پته افتادم. دارم، ولی همش دست آقام بود. ندیدم توش چیا نوشته. یعنی اصلا مهم نبود چه ماهی باشه. ما از اون قماش آدما نیستیم که هر سال واسه تولد بچه‌هاشون جشن میگیرن. اصلا مگه مهم ماهش؟ به پشتی صندلیش تکیه داد و عینکشو از چشمش برداشت. مهمه. لااقل الان که افتادی کنج زندون مهمه. حالا اینو ولش کن. میگم آقا سجلتو بیاره. فعلا باید با هم حرف بزنیم. قشنگ از اولش تعریف کن. واو به واو. بگو چی شد که اینجای شربت خانم؟ پس میدونست اسمم چیه. و حتما حالا 100 جور سوال تو ذهنش پشت هم ردیف کرده بود. نمیخوای این رفیقای قبلیت بپرسی این دیگه چه اسمیه؟ یه تای ابروشو بالا داد و خم شد روی میز و فاصله‌شو با هم کمتر کرد. قدر 2 وجب. رفیقای قبلیم. بی توجه به موقعیت مکانی و زمانی که توش گیر کرده بودم خندیدم. همون وکیل مفتکیا که قبل تو اومدن و 4 تا سوال ازم پرسیدن. و آبم از آب تکون نخورد دیگه. انگار می اومدن واسه قسمش که بگن آره ما رفتیم و نشد. با دقت نگاه میکرد و من حس کردم و عقلم شک کرده. اولا که تو نه و شما. دوما رفیق نه، همکار. سوما وکیل مفتکی نه و تسخیری. بعدشم من به قول خودت مفتکی نیستم. لجوجانه خندیدم. پس تو از قشون وکیل پولکیایی؟ آره. خوب ته جیب قباد که دارو خالی کردی حتما. کلاف خودکار توی دستشو پرت کرد روی میز. بچه تو انگار هنوز شیرفهم نشدی واسه چی اینجایی و تا چند ماه دیگه قرار چی به سرت بیاد. نه جای این لودگی‌ها 2 دقیقه درست و حسابی گوش بده به من، ببینم چه کاری ازم برمیاد. اصلا میفهمی دارن انگ سیاسی بودن بهت میزنن؟ حتما باید جور دیگه‌ای بیان سر وقتت. هیچ میدونی قتل کی گردنته؟ پسر بزرگ محمد خان همایی یکی از کله گنده‌های بسته به دربار. با اینکه از هر سحر پاش اون نیم مسقال امید ته دلمم رخت بسته بود و رفته بود، خودمو نباختم و هرسی دندونامو روی هم فشار دادم. چه فرقی داره یارو کی باشه؟ مگه بالاتر از سیاهی هم رنگی هست؟ حالا چون یارو بسته به دربار 2 قبضه دارم میزنن؟ نه، ولی اگه دست نجنبونیم فاتحت خونده است. نمیدونی که کیا کمر همت بستن تا هر چی زودتر بفرستنت بالای چوبه دار. اگرم تا الان زندگی واسه خاطر اینه که چند نفر از اعضای شورا رأی ندادن به این که تو با این قد و هیکل بتونی اونجوری 2 تا مرد آشولاش کنی و یکیشو به کشتن بدی. ناامید لب ورچیدم.
وقتی چند تا آدم عاقل و بالغ رأی به قاتل بودن من دادن، حتمی باقیشونم میدن. حتما یه چیزی هست که 2 سال نگه هم داشتن این تو دیگه. من مطمئنم تو قاتل نیستی شربت خانم. ببین منو. قشنگ برام تعریف کن اون شب چیا شد تا بتونم کمکت کنم. میدونی تا الان چند صد بار از نو اون شب کوفتی رو واسه چند نفر تعریف کردم. از قاضی و بازپرس و رئیس زندان و وکیل گرفته تا تک تک زندونیایی تو بند و سلول. بس نیست دیگه. لبخند محوی زد. ایشالا این بار آخره. ولی من میخوام چیزایی رو بهم بگی که تا الان به هیچ کی نگفتی. میفهمی چی میگم؟ هر چی دیدی و شنیدی، هر چی شده. کلاف نفسمو بیرون دادم و به پشتی صندلی تکیه زدم. و لبه نخکه شده یه بلوزمو به بازی گرفتم. از وقتی دست چپ و راستمو شناختم دیدم تو محل آقامو قبادگدا صدا میزنن. نه که بشینه سر کوچه و خیابون گدایی کنه ها، نه. از بس ناخون خشک و خسیس بود و حتی جون به اسرائیلم نمیداد. ازش بدم میومد. از بس ننه بدبختم و عصاب میداد و اون بیچاره برعکس من اینقدر بی‌زبون بود که لب از لب وا نمی‌کرد. ننم با اینکه خیلی جوان‌تر از آقام بود، اما اونقدر سختی کشید و رخت و پرده و ملحفه‌های اونو شست که سر سیاه زمستون سینه پهلو کرد. و آقای بی غیرتم هم حتی حاضر نشد 2 قرون از پولاشو خرج اون کنه و ببرتش به یه دکتری چیزی نشونش بده. ننم زن دوم قباد بود. در و همسایه میگفتن زن اولش هم واسه همین کاراش بعد 4 تا شکم زاییدن مرض لاعلاج گرفت و مرد. ننم پسراشو زن داد و دختراشو عروس کرد. ولی بچه‌هاش هم عین خودش بیچشم و رو و نمک و حروم بودن. البته به جز کبی. آبجی آخریمو میگم. اون بدک نبود. با اینکه همیشه به خوشگلی من حسودی میکرد. حالا نه که بخوام بگم خیلی قشنگم و نه به خدا. ولی اون بدبخت‌ها به پوست صاف و چشم درشتم حسودی میکردن. آخرم همین شد بلای جونم. انگار با یادآوری اون روزا تازه یادم اومد با همین 2 سال حبس کشیدن چقدر از اون زندگی و اون روزا دور شدم. نفس عمیقی کشیدم تا بغضم رو قورت بدم و مبادا اشکم سرازیر بشه. خوبه، ادامه بده. بعد از مرگ مادرت قباد خواست شوهرت بده به نورالدین همایی. آره، درست سنی نداشتی. ولی خب واسه اون سبز زندگی و دختر قباد بودن زیادم عجیب نیست که شوهرت بده به آدمی که 20 خورده سال ازت گنده تره. تل خندیدم. شوهر، شما راستی انگار از یه دنیای دیگه اومدی. از همون نگاه اول تا چشمم به کت و شلوار اتو خورده و صورت ستیغ شدتون افتاد شستم خبردار شد که از ما بهترونی. داداش، شوهر چیه؟ خواب دیدی خیر باشه. آقام داشت واسه یه شب پیشکشم میکرد به اون یارو. یادم اون اوایل وقتی میخواستم واسه کسی تعریف کنم که آقام میخواسته واسه یه شب بفروشتم به اون یارو، مو به تنم سیخ میشد. و عرق شرم میشست و تیره کمرم. ولی انگار 2 سال زندانی کردن لابلای آدمایی که اونقدر از زندگی نیش خورده بودن که خودشون یه پا افعی شده بودن باعث شده بود منم بشم یکی لنگه اونا و قبح اون کار و اون اتفاق از چشم و گوش و عقلم بریزه. وکیل واسه چند لحظه مات و مبهوت نگام کرد و بعد واسه این که معذب نشم یه قلوپ از استکان چای بغل دستش رو هورد کشید. مثل آدمی که واسه قورت دادن بغضش دست به دامن هر چیزی میشه. خب بعدش نگاهم به استکان چای تو دستش بود و فکرم پی نوبه‌های دیدار قبلی با وکیلای مفتکی یا به قول این یارو استخاره‌ای. چرا هیچ کدوم از اونا رو با استکان چای کمرباریک و قند درشت پذیرایی نمی‌کردن؟ بعدش هم که دیگه داری می‌بینی دیگه. ننم عمرشو داد به شما. آقامم که دیگه حالا بی سرخرج شده بود میتونست هر بلایی دلش می‌خواست سرم بیاره. هنوز 6 ماه از مرگ ننه گلابم نمی‌گذشت. 1-2 تا خواستگارم داشتم و آقام همشونو پرداد. و من بدبخت خیال میکردم دلش به حال رخت سیاه تو تنم سوخته. ولی نگو آقام جیب گشاتری واسه سرکیسه کردن مردم و بدبخت کردن من دوخته. یه شب اومد گفت یه یارویی منو تو بازار دیده. خبر مرگم میرفتم تو بازار از آسیاب آرد میگرفتم. کلوچه درست میکردم میفروختم به در و همسایه. اون گور به گوریم انگار منو همونجا دیده بود. آقا میخواست خامم کنه. میگفت نگاه به سنش نکنم که 2 برابر منه. یارو قد کل فامیل ما یه چیزم اون طرفتر مال و منال داره. میگفت سیغش میشم و بعد که به دهنش مزه کردم عقلم میکنه. ولی دروغ میگفت. به خدا خبر از سیغ میغه نبود که آقا. قبادگدا میخواست تو خونه‌ای که ننه بدبختم با هر جون کندنی بود پول حلال در آورده بود اینو اونو بکنه. اونقدر هرسی شده بودم که دیگه عین خیالم هم نبود که این مردی که با کت و شلوار گرون قیمت او تو خورده رو بروم نشسته نامحرمه و 2 برابر من سن داره. و زدن این حرفا و این کلمات خیلی زشته. مثل اینکه زیادی دیر رسیدم. چشممو تنگ کردم و گفتم
واسه چی؟ پوزخند معناداری زد. متاسفانه زندان تاثیرات بد خودش رو گذاشته. این مدل حرف زدن اصلا مناسب یه دختر، اونم تو سن و سال تو نیست. داداش، کدوم یکی از دخترای هم سن و سال من به خاطر حماقت آقاشون تو بند قاتلا گیر میافتن آخه که تو حالا میخوای منو با اونا مقایسه کنی؟ تو کجا بودی وقتی من ننه مرده رو انداختم وسط یه مش آدم خلافکار و من شب اول از ترس جامو خیس کردم؟ من اگه شدم عین اونا فقط واسه خاطر این بود که جرم ندن. وقتی دیدم بر نگام میکنه هرسم گرفت و هولکی بلوزمو زدم بالا و جای زخم تیزی کوکب زیبیلو که 3 انگشت بالاتر از قلبم بود و نشونش دادم. اینو میبینی؟ مال هفته پیشه. گنده بند زده. چون نخواستم به حرفش گوش بدم و بشم زیر دستشو بین بند و مواد جابجا کنم. هیچ کسی هم کاریش نداره. فقط این نیستا. دست چپمو گرفتم بالا و انگشت دومیمو گرفتم جلو صورتش. این انگشتم هم همون ماه اولی که انداختنم این تو شکست. اینقدر هیچ کس بهش محل نذاشت که همینجوری کجکی جوش خورده. حالا تو بگو حق دارم اینجوری حرف بزنم یا نه؟ دیدم که سیبک گلوش بالا و پایین شد و واسه چند لحظه نتونست چشم از انگشت کجم بگیره و وقتی بعد از یه سکوت طولانی به حرف اومد صداش گرفته و تا حد ممکن پایین بود. حق داری، به خدا حق داری، ولی آن دلم سوخت. حیفم اومد از این که جو اینجا اینقدر درگیرت کرده. بگذریم. بعدش چی شد؟ از اون شب بگو. هیچی دیگه. آقام سپرد افسر بیاد به سر و صورتم برسه. آبجی بزرگمو میگم. به همه گفته بود شربت میخواد زنه یه مرد بالا شهری بشه. جوری بود که خودم هم باورم شده بود تا افسر رفت و آخر شب آقام با اون یارو اومد. سنم کم بود ولی اونقدر حالیم بود که بدونم یه جای کار میلنگه. نه ملایی بود نه عاقدی. هیچی به هیچی. فقط آقام بود و اون یارو که از 100 فرسخی زار میزد مست و ملنگه. نرسیده چپ آقامو با یه مش پول پر کرد و آقام اتاق ته حیاطو نشونش داد. به والله قسم حاضر بودم سیغش بشم. ولی زیر خواب یه شبش نه. همینجوریشم تو محل به خاطر آقام اعتباری نداشتیم و اگه خودمم به چندر قاس میفروختم دیگه کلام پس معرکه بود. عین ندیده ها هجوم آورد سمتم و من هر چی میگفتم پس عاقد و عقد چی میشه هر و کر میخندید. به خدا من فقط هولش دادم. نمیخواستم بکشمش. هولش دادم که ولم کنه بتونم برم سراغ آقام و ازش بپرسم پس صیغه چی میشه. هر چقدر میخواستم نقاب قوی بودم بزنم به صورتم، به اینجای قصه تلخ زندگیم که میرسیدم دست و پام شروع میکرد بلرزیدن و بغض گلومو میگرفت. میدونی که یارو به خاطر شکستگی سطحی سرش نمرده. واسه ضربه چاقو اونم درست روی شاهرگ گلوش مرده. همونجور بغض کرده سر تکون دادم. به خدا اون کار من نبود. وقتی دیدم سرش خورده لبه تاقچه و اعصا رفت فرار کردم برم سراغ آقا. ولی نبودش. منم از ترس چادر انداختم سرم و رفتم خونه کبرا خواهرم. چه میدونستم یه از خدا بی خبری میاد و بدبختم میکنه. خیال میکردم آقام عین هر شب دم صبح از عیش و طیش برمیگرده و نجاتش میده. وکیل نفس عمیقی کشید و خودکار مشکیشو لای انگشتاش گرفت و چند کلمه روی پرونده زیر دستش نوشت. خواهرت میگه تو ساعت 12 نصف شب رفتی خونش. ساعت چاقو خوردن نورالدین همایی نزدیکی‌های اذان صبح. ناامید پوزخند زدم. ولی کبرا خواهرم حاضر نشد حرفی بزنه. انگار شوهرش تهدیدش کرده بود که واسه خودش شر درست نکنه. واسه همینم وقتی تو دادگاه ازش پرسیدن گفت چیزی یادش نیست. میدونم. ولی خب اگرم اقرار میکرد بازم به درد ما نمیخورد. شهادت خواهرت که به کار دادگاه و پرونده قتل تو نمیخوره آخه. تنها حسنش این بود که منو مطمئن کرد که تو بیگناهی. با تعجب نگاش کردم. مگه شک داشتی؟ لبای باریکش به خنده باز شد. خب آره. یعنی تا قبل از این که ببینمت. راستش اصلا انتظار نداشتم این قدی باشی. الان دیگه به قول خودت 2 قبضه مطمئن شدم بیگناهی. چطور؟ در حالی که کلافگی و نگرانی از سر و ریختش میبارید از جاش بلند شد. هاشو بیا اینجا. لحنش جوری محکم و با صلابت بود که ناخودآگاه از جام بلند شدم و تو فاصله 2 قدمیش درست جایی که اشاره کرده بود وایسادم. نورالدین همایی 7-8 سانتی از من کوتاه‌تر بوده. یعنی تقریبا 183-4 سانت. تو همین ها گیر با گیر ذهن بی فکر من قل خورد به این که پس خودش 190 سانته و من تا اون لحظه تو زندگیم آدمی به این بلندی ندیده بودم. البته به جز رضا شیلنگ فضول محله که اونم از شدت لاغری دراز سر به چشم می اومد و بعید میدونستم اینقدر قد و قامت داشته باشه. تا الان به زور تا زیر سینه من میرسی. 17 سالتم هست. یعنی اوج بلوغ جسمی یه دختر. 2 سال پیش از اینم کوتاه‌تر بودی.
یادت میاد قدت چند بود؟ سری تکون دادم تا حواسم جمع بشه و بتونم درست جوابشو بدم. نه، ولی یادم اون موقع که تازه وارد بودم پام از زیر پتوم نمیزد بیرون. لبخند غمگینی زد و چشم ازم گرفت. خب عیبی نداره، یه کاریش میکنی. ببین همین الانشم با این قد و قواره هر جور حساب کنی نمیشه یه دختر به سن تو یه مرد گنده عین نورالدین رو کشته باشه. اونم با ضرب چاقو درست روی شاهرگش. اصلا تو میدونی جای شاهرگ کجاست؟ سرمو انداختم زیر. متاسفانه الان دیگه نه تنها جای دقیق شاهرگو بلدم که حتی میدونم با چه فشاری میشه از ته بریدش. اما قبل از زندون نه، نمیدونستم. پوف پرهرسی کرد و روی صندلیش نشست. خواهشاً این حرفو دیگه جایی نزن. خب نگاه هم میخه دستای بزرگ و کشیدش بود که تند و بیوقفه پروندم و ورق میزد و نوشته های ریس و درشتشو از نظر میگذرون. ببین شربت، وکیل قبلی یه نظر دیگه هم داشته که به نظر من کاملا منتفیه، ولی میخوام بدونم نظر تو چیه. اون میگفت ممکنه قبادگدا بعد از برگشتن از مراسم عیش و طیش وقتی دیده تو چه گندی زدی و این یارو غضب کرده و میخواسته پولشو پس بگیره با هم درگیر شدن و باقی ماجرا. اگه از قد و قامت دو طرف چشم پوشی کنیم همچین بدم نیستا هان. زدم زیر خنده. قباد چاقو بکشه؟ داداش تو انگار خوب اونو نمیشناسی. اون جون عزیزترین آدمیه که تو کل زندگیم دیدم. همونقدر که حاضر نبود یه شایی خرج ما کنه، حاضر بود واسه ریش ناخن خودش کرور پول خرج کنه. این آدم از 100 فرسخی تیزی رد نمیشد که مبادا پرشگیر نکنه بهش. آخه قبادگدا رو چه به این حرفا؟ ناامید پرونده رو بست و خودکارش رو پرت کرد روی میز. پس میمونه بازسازی صحنه درگیری تو و نورالدین که باید اجازهش رو از قاضی پرونده بخوام. بی‌قلاقش خندیدم. میخوای از گور بکشیش بیرون تا با هم گلاویز بشیم؟ چپکی نگام کرد. یه جوری لودگی میکنی که به خدا منم شک میکنم به بیگناه بودنت. شربت، تو نهایتش تا بهار سال جدید 18 سال تموم میشه و تنها بهونه عقب افتادن اعدامت برداشته میشه. چرا یه جوری رفتار میکنی که انگار عین خیالت هم نیست که قراره تا 6 ماه دیگه اعدام بشی؟ جوری با حرص و عصبانیت حرف میزد که یه آن بهم برخورد و این خودش با حرص خم شدم رو میز. داداش تو جای من نبودی و نیستی که بدونی چی کشیدم. اگه میخندم به خاطر اینه که اینجا هر وقت ترسیدم و لرزیدم و اشک ریختم رفته تو پاچم. میفهمی چی میگم؟ به والله که هنوزم عین شب اول کابوس طناب دار میبینم و سپایی که از زیر پام کشیده میشه. ولی خب دیگه یاد گرفتم که هر بار نباید جامو خیس کنم و تب کنم، چون درسته زندونیا گرگن، ولی اون بیرون سیبیل به سیبیل کفتار نشسته و دندون تیز کرده واسه یه دختر جوون دست نخورده دم اعدام و کافیه من فقط ضعف نشون بدم. وحشت رو توی نگاهش دیدم. یعنی چی؟ کسی اذیتت کرده؟ دیگه پوزخند نزدم و جوری اخمامو در هم کردم که بفهمه چقدر از حرفش دلم گرفته. اینا رو نگفتم که بخوای برام دل بسوزونی. گفتم که بدونی از سر دلخوشی لوده و لات نشدم. لات شدن تنها راه هم بود. کلاف دستاشو آورد بالا. خیلی خوب، من تسلیمم. ولی شربت، به خدا من واسه خودت میگم. لااقل تو دادگاه و جلوی قاضی مراعات کن. اونا مثل من نیستن. منتظر یه اشاره واسه امضای حکمت. مهران همایی کمر همت بسته به اعدام قاتل پدرش. آخه بعد از مرگ اون زندگیش نابود شده. ناچار سری تکون دادم و اون که انگار امیدی به تغییر رفتارم نداشت نفسشو پرهرس داد بیرون و دوباره سرشو فرو کرد تو پرونده. دیگه حالم از اون اتاق و اون پرونده سردرنگ و نور چراغی که با یه سیم بلند از سقف آویزون شده بود به هم میخورد. اونقدر تو این 2 سال تک تک این صحنه آواسم تکرار شده بود که ناامیدی و کلافگی کل وجودمو میگرفت و دلم میخواست پناه ببرم به تختم و گوله بشم زیر پتوی کهنه کوچیکم و تا لحظه موعود چشم از هم وا نکنم. پاشو برو با خودت تمرین کن تا روزی که من بتونم یه جلسه بازسازی صحنه بگیرم. شربت، نشنوم تو بند با کسی درگیر شدی یا ممکنه وقتی بهشون خبر برسه من وکالت تو گرفتم جری بشن و بخوان همونجا بلا سرت بیارن. تمام حواست به خودت باشه. خب. با دهنی نیمه باز چند لحظه‌ای بی حرف نگاش کردم و وقتی از روی صندلیش بلند شد پشت سرش از جا پریدم. مگه تو کی هستی؟ حالا انگار نوبت اون بود که بزنه به لودگی و حرص منو در بیاره. جوری کجکی خندید که حسابی لجم گرفت. یه وکیل پولکی که قد سنت و تجربه داره و قد وزنت پرونده موفق تو دفترش و البته قد موهای روی سرت دشمن. حرفش به مزاقم خوش اومد. انگار با رو کردن عقبه کاریش میخواست ته دلمو قرص کنه و موفقم بود.
چون ناخودآگاه لبخند زدم و دستمو تو چشمم گذاشتم و سر خم کردم. ای به روی چش وکیل پولکی. از این کارم خندش گرفت و نتونست با چش خوره توأم با لبایی کش اومدش بهم بفهمونه رفتارم غلطه. لازم نبود برون بیاره که چقدر کار کشته و معروفه. چون با همون عقل ناقصم میفهمیدم تومانی 2000 فرق داره با وکیلای قبلی. نه فقط واسه احترام گذاشتن پاسمون احمدی و پذیرایی با یه استکان چای قند پهلو. و زمان ملاقاتی که کم کم 2 برابر ملاقات با وکیلای مفتکی قبلی بود. من اون لحظه‌ای فهمیدم این وکیل پولکی راستی خرش میره که درست 10 روز بعد از اولین ملاقاتمون قاضی پرونده اجازه بازسازی صحنه داد. بعد از 1 سال و نیم دوباره پرونده نیمه باز قتل نورالدین همایی به جریان افتاده بود و قرار بود یکی واسه نجات زندگی من یه کاری کنه. منیجی که از باب به باب مکالمه با وکیل خبر داشت تو تمام مدت این 10 روز با هم کار میکرد که درست حرف بزنم و کمتر رول آدمای سرخوش و لوده رو بازی کنم. ولی همون جور که وکیل حدس میزد خبر راه افتادن دوباره پرونده من خیلی زودتر از حد تصورم تو بند پیچید و به گوش کوکب زگیل رسید. با تمام تلاشی که منیژه واسه دور کردنم از چشم کوکب میکرد، اون یه جوری عین زگیل خودشو به هم نزدیک میکرد که نمیفهمیدم از کجا و چه جوری پیدا شده. هفته اول آبان ماه بود و یه روز مونده بود به روزی که قاضی واسه بازسازی صحنه دستور داده بود. منیژه بیچاره از صبح حتی واسه دست به آب رفتنم نذاشته بود از سلول بیام بیرون. نزدیکی‌های ظهر وقتی از شدت فشار داشتم عین مار به خودم میپیچیدم، غرغر کردم. منیژه، جون جدت بذار برم مسترا. به خدا الانه که بترکم و گند کل اینجا رو برداره. همونجور که با نگرانی بیرون سلولو میپایید، از گوشه چشمش نگام کرد. چی میگی دختر؟ بچه‌ای مگه؟ یکم تحمل کن تا شیفت این پاسپون جدید تموم بشه. به خدا غلط نکنم کوکب اینو رام خودش کرده. شاید با پولی تریاکی چیزی خرش کرده. والا وقتی این شیفته کوکب هارتر میشه. منی که خیال میکردم منیشه از ترس و نگرانی دادگاه من زیادی مته به خشخاش میذاره، هرسی از سر جام بلند شدم و همونجور که پهلومو فشار میدادم از زیر دستش رد شدم. بسته تو رو خدا، تا کی میخوای قصه بگی؟ یه مستراح ناقابل میخوام برم. نمیخوام برم سر کو یخ بیارم که. اینو گفتم و نذاشتم منیژه حرفی بزنه. و جلوی چشمای مضطرب و نگرانش دویدم سمت راهرو و هجوم بردم سمت مستراح. مثانم که خالی شد تازه مخم را افتاد و ترس افتاد به جونم. هولکی دستامو شستم و تا خواستم چفت در فلزی مستراح رو باز کنم، در با لگد باز شد و با صدای بدی به دیوار پشتش خورد و دست من که هنوز روی چفت در بود لای در و دیوار پشتش له شد. حالا دیگه از دست من در میری بچه. مادر نزایده کسی منو ضایع کنه و قصر در بره. همونجور که دستمو چنگ زده بود نگاش کردم. قد بلند و چارشونه. یه سیگیل گنده قد یا باقالی گوشه دماغ گندش بود. کاش منیشه بود و میدید وقتایی که اینجوری داد میزنه چقدر صدا شبیه مردا میشه. بعد خالی بود و همین ترسمو بیشتر میکرد. چرا یادم نبود وقت هواخوری نرم مستراح؟ منیشه کجا بود؟ سرمو بالا گرفتم و سر زدم تو سیاهی چشمای ریز و پف کردش که با نفرت خاصی نگاه میکرد. دلم میخواست چنگ بندازم به صورتش و یه جوری حرصمو خالی کنم. ولی یه حس غریبی از ته دلم داد میزد. شربت، امروز وقتش نیست. آدم باش، تو قول دادی. با تمام حس نفرتی که از ته دلم قلقل میزد سعی کردم چشمامو مصدوم کنم و ته صدامو عین دخترای بابایی و نونور بغض بندازم. کوکب خان، خاکی کف پاتم، کوچیکتم، رحم کن. میدونستم هلاک وقتاییه که کوکب خان صداش میکنن. دلش میخواست کل بند بشن مرید و طرفدارش. واسه همینم دست گذاشتم روی نقطه ضعفش که همچین بی اثرم نبود و چین و چروک صورتش کمتر شد. در حالی که هنوز تو چارچوب در مستراح وایساده بودم و از بوی گند چای پر مستراح و دهن کوکب که همیشه یه خدا بوی تریاک میداد حالم به هم میخورد. تو دلم دعا میکردم دلش به حالم بسوزه و دست از سرم برداره. ولی اون زرنگتر از این حرفا بود. حقم داشت. دختر بچه‌ای تخسی که تو این 2 سال یه بارم واسش سرخم نکرده بود، یهو درست یه روز مونده به تاریخ دادگاهش مظلوم و مطیع میشه. هی چش خوشگله. خیال نکن با درازگوشی چیزی طرفیا. به من میگن کوکب خان. پس ببندون دهن گشاده تو. تا نزدم تک تک دندونای سفید تو ردیف نکردم تو حلقومت. دندونامو با حرص روی هم فشار دادم تا از دهنم نپره و نگم که هیچکی بهت نمیگه کوکب خان. همه صدات میکنن کوکب زیبیل. نه فقط واسه اون زیگیل بغل دماغ چاقت که واسه زیگیل بودن خودت که این آدم سگرما دیده میچسبی به آدم و ول کنم نیستی. به سو لب زدم. چشم، هرچی شما بگی.
لبخند چندشی زد و دندونای سیاه یکی در میونش رو به رخم کشید. خرت رو پل کوکب خان گیره که اینجوری موس میکنی یا؟ خیال نکن نفهمیدم. درسته از ریختت خوشم میاد. ولی میدونی که امروز اگه ازت بگذرم ممکنه فردا همه چی جور دیگه ای پیش بره و از قفسم بپری. تو ذهنم به این فکر میکردم که ای کاش جای سینت این کوکب بیشرف اعدام میشد. اصلا اگه راست میگفتن و جرمش قتل چند تا آدم بود، چرا حکمش حبس ابد بود؟ شاید چون هیچکس کمر همت نبسته بود به اعدامش. از اون سوزش چشم و لرزش دستی که از ترس حرفاش نصیبم شده بود نفرت داشتم. از اینکه مجبور بودم بشم عین شربت 2 سال پیش تا اوضاع از اینی که هست بدتر نشه متنفر بودم. قطره اشکی که گیر کرده بود پشت پلکم و هرچی زور می‌زدم تا بچکه روی گونم رو با 1000 زور و پلک زدم بالاخره ریختم تا شاید دلش به رحم بیاد. ولی انگار هرچی من موشتر می‌شدم اون حریص‌تر می‌شد. دست سمختش رو روی گونم کشید و همون یه قطره اشک زورکی رو با سرانگشتش برداشت و بوسید و من مطمئن شدم زیر این جلد سنونه روحی یه مرد سرگردونه. میدونی که حاضرم هر کاری بکنم ولی بی نصیبم نذاری. هیچ و سردرگم ترسونی بودم که بخوام به حرفا و قولی که به وکیل داده بودم فکر کنم. کوکب انگار زده بود به سیم آخر و من دیگه با ننه من غریبم بازی نمیتونستم کاری از پیش ببرم. تا خواستم نیت کنم و دهنمو باز کنم و دندونامو نثار دستش کنم که داشت با یه حالت سرمستی چندشی میره واسه چنگ زدم به سینه هام، صدای سوت ممتد و پرحرس مقصودی توی راه رو پیچید و پشت بندش صدای هوار زدن خودش. هی زنی که داری چه غلطی میکنی اون ته؟ با صدای رئیس زندان و تشرش نه رنگ از رخ کوکب پرید نه تنش به رشه افتاد. به والله که از نظر من کوکب از رئیس زندانم خرش بیشتر میرفت و فقط واسه حفظ ظاهر دستشو پس کشید و چند قدمی ازم فاصله گرفت. هیچی رئیس، میخواستی چه غلطی بکنم؟ در مستر گیر کرده بود روش. تو حیاط بودم شنیدم صدای جیغ و داد میاد اومدم کمکش. مقصودی آدمی نبود که بشه از کوکب فرار کرد و پناه برد به اون. یعنی من حاضر بودم باقی عمرمو با کوکب توی یه بند بگذرونم ولی با مقصودی توی اتاق تنها نشم. به قول منیشه هیچی بدتر از حضور یه دختر کم سن و سال برورودار توی زندون نیست. مقصودی سری تکون داد. یالا گورتو گم کن تو حیاط تا نفرستادمت انفرادی. عبدالآبادی تو هم با من بیا وکیلت اومده. نفس راحتی کشیدم و با قدمای تند و پشت سر هم راه افتادم سمت رئیس. و تا وقتی از راه رو نزده بودم بیرون سنگینی نگاه پرحرس کوکب رو روی خودم حس می‌کردم. به اتاق رئیس که رسیدیم در رو واسم باز کرد و با سر بهم اشاره کرد وارد بشم. خاطره خوبی از این اتاق 12 متری تاریک نداشتم. یاد آخرین باری که پامو گذاشته بودم این تو و مقصودی سعی داشت با حرف و کاراش خامم کنه تا تنمو تصاحب کنه حالمو به هم میزد. شاید اگه اون لحظه صورت محکم و مقتدر وکیل رو پشت میز رئیس نمیدیدم همونجا از پا در میومدم. وکیل تا چشمش بهم افتاد از جاش بلند شد و اومد سمتم. خوبی شربت؟ حس میکردم از زیر پوستم شعله های آتیش فوران میکنه و گونه هم داره گر میگیره. به زور سر تکون دادم ولی وکیل که خیلی تیزتر از این حرفا بود فهمید یه جای کارم میلنگه. واسه همینم سرسری از رئیس تشکر کرد و به صورت کاملا محترمانه ازش خواست تنهامون بذاره و درو پشت سرش بست. حالم کم خراب بود با حضور توی اون اتاق دربسته خرابترم شد. چت شده؟ سالمی؟ انگار تب داری؟ اینو گفت و دستشو روی پیشونیم گذاشت و سرمایه دستش واسه چند لحظه‌ای حالمو جا آورد. تب داری دختر؟ آخه الان وقت مریض شدن بود. اگه حال داشتم و زبونم عین همیشه خوب میچرخید میگفتم ببخشید که تبم از شما اجازه نگرفت و بی وقت مهمون تنم شد. ولی بی حال ترسونی بودم که بخوام زبون درازی کنم و فقط با ترس و دلهره خودمو انداختم روی مبل چرمی کهنه کنج اتاق و وکیل با نگاه مضطربش حرکاتمو دنبال کرد. کاش میشد تا فردا همینجا بمونم. نمیشه. مشکوک نگام کرد. تو بند اذیتت کردن. اگه بخوای به مقصودی میگم امشب رو بفرستت انفرادی. ترسید سر تکون دادم. نه تو رو خدا مقصودی نه. با این حرفم برق نگرانی توی صورتش پررنگ‌تر شد و پیش پام 2 زانو رو زمین نشست. شربت نکنه مقصودی اذیتت میکنه. آره میدونی که میتونم حالشو جا بیارم. پس یه کلام بگو آره یا نه. با ناامیدی نگاش کردم. یه وکیل چجوری میتونست حال رئیس زندان رو جا بیاره آخه؟ آب دهنمو قورت دادم و لبای خشک پوسته شدم رو با صابون تر کردم. تو این خراب شده همه کمر همت بستن منو از پا در بیارن. فقط مقصودی که نیست. شما غمت نباشه. به فردا فکر کن که تمام امیدم به اونه. لبخند پرغمی زد و از رو زمین بلند شد. پس باشو تمرین کنیم.
فردا قراره تک تک لحظات اون شبو بازسازی کنیم. میدونم سخته، ولی چاره ای نیست. خانوادتم میان. شاید حرفای کبرا و افسر و آقات به دردمون بخوره. همونطور که نگاش میکردم گفتم اما اونا تا الان حرفی نزدن که به پرونده من کمکی کنه. حالا بیشتر هیزم خوش لای آتیش زندگیم گذاشتن. نگران نباش، به من اعتماد کن. خواستم بگم من هر چی تو زندگیم کشیدم از اعتماد به آدمای اشتباهی کشیدم. آخرش هم همین آقام بود که دل خوش کردم به غیرت نداشتش و تن دادم به اون وضع و به خیال واهی یه زندگی بهتر. ولی چی نصیبم شد؟ این زندگی نکبتی. اما دلم نیومد بزنم تو پرش و حالشو بیشتر از این بگیرم. واسه همینم صورتی لبخند زدم و از روی صندلیم پا شدم. خب حالا قراره چیکار کنی؟ تمرین دعوا؟ قراره شما نقش اون گور به گوری رو بازی کنی؟ شربت، قرارمون چی بود؟ بعد دهنی ممنوع، مخصوصا فردا. کلافه سر تکون دادم. خب چی صداش کنم؟ بگم مرد گیس روغنی یا شاهزاده سوار بر خر مراد؟ اخماشو به زور در هم کرد تا لباش به خنده کش نیاد و غرید. مرحوم همایی. خب اوهو، هندونه زیادی زیر بغلش نذاشتی؟ مرحوم؟ اون گور به گوری کجاش مرحومه؟ کلافه نفسشو داد بیرون. شربت، واسه رسای خدا یکم با من راه بیا. ببین چی میگم. قرار نیست از ته دلت رحمت واسش بفرستی که. نقش بازی کن جلوی قاضی. بشو همون شربت مظلومی که آقاش میخواست شوهرش بده. ناخودآگاه خندیدم. ولی آقا وکیل، من همون 2 سال پیشم مظلوم نبودم. اگه بودم که الان تو خونه قبادگدا نشسته بودم، منتظر مشتریای جدیدش. با این حرفم اخماشو در هم کرد و ولو شد رو صندلی. نه خیر، من انگار دارم گل لگد میکنم این همه وقت. نترس آقا وکیل، من خودم یه معلم دارم تو سلول که بعض شما نباشه خوب یادم داده فردا چطور حرف بزنم. غمت نباشه، من درسامو از برم. البته اگه تا فردا زنده بمونم. یه جوری نگام کرد که انگار ذره امید به درست شدنم نداشت. نمیخواد بترسی، فقط برو تو سلول خودتو تا صبح با هیچ کس هم کلام نشو. منم به مقصودی میسپرم هواتو داشته باشه. داشت گوشت رو میسپر دست گربه. پوزخندی زدم و اون نفهمید یا نادیده گرفت و کمی در مورد قرار فردا حرف زد و اینکه حتی باید رخت و لباس اون شب رو تنم کنم با همون دمپایی‌ها. اگه بخوام کمی خساست به خرج بدم و باقی شبای تلخ و سخت زندگیم رو نادیده بگیرم، اون شب سخت‌ترین شب زندگیم بود. وقتی تا صبح کنج تخت کس کرده نشسته بودم و ثانیه شماری می‌کردم واسه روشن شدن هوا و هیچ دلگرمی و امیدی نداشتم جز برق چشمای منیژه که تموم وقت از رو تخت خودش می‌درخشید و دور و برم و میپایید. شاید اگه وکیل نمی اومد و چراغ امید رو ته دلم روشن نمی‌کرد، اونقدر ترس و دلهره نداشتم واسه فردایی که انگار قرار بود کل سرنوشتم و رقم بزنه. بند ساکت و خاموش بود و جز صدای خرخرای جور با جور صدایی از کسی در نمی اومد. گردنم از چندین ساعت بی حرکت نشستن خوش شده بود و پاهام گزگز می‌کرد. از وقتی مقصودی خاموشی می‌زد، هیچ کسی حق حرف زدن نداشت. واسه همینم سعی داشتم با نگاهم به منیشه بفهمونم بخوابه. ولی ته دلم دعا می‌کردم تنهام نذاره. تو اون سلول تاریک بی در و پنجره که هیچ شکافی بین تو و آسمون خدا نیست و نمیدونی چه وقت از شبه و چقدر تا سحر مونده، من تمام وجودم چش شده بود واسه دیدن چراغ راهرو که به محض روشن شدن هوا خاموش میشد. اونقدر خسته بودم که با وجود تمام توصیه‌ای که وکیل واسه استراحت کردنم کرده بود، نتونستم لحظه‌ای پلک رو هم بذارم. و تا خود صبح عین جوق زور زدم به راهروی بند و نمیدونم تهدید مقصودی به جون کوکب کارساز بود یا دستور وکیل به مقصودی که هیچ کسی سراغم نیومد و چراغ راهرو با روشنایی هوا خاموش شد و من به خودم لعنت فرستادم که چرا بی خود و بی جهت تا صبح رو هم نذاشتم. پاشو دختر، پاشو یه چیزی بخور، آماده شو، ساعت 8 قرار داری. تمام تنم کوفته و له بود و حس می‌کردم تب دارم. منیژه با حرص دستمو گرفت تا از سقف دل بکنم، ولی همین که دستش بهم خورد انگار که قابلمه روی گاز لمس کرده باشه، دستشو پس کشید و ترسیده نگام کرد. شربت، چرا اینقدر داغی؟ چه سوال مسخره‌ای. خب معلومه از آدمی که با ترس و دلهره تا صبح رو هم نذاشته و چشم وا نکرده و قراره بره به جنگ تقدیر نباید انتظار حال خوش داشت. منیژه وقتی دید حرفی نمیزنم کنارم نشست و دستشو روی پیشونیم گذاشت. خیلی داغی، نکنه چاییدی. آخه دختر، الان چه وقت مریض شدن بود؟ میخوای به رئیس خبر بدم که حالت خوب نیست؟ سری تکون دادم و هر زده از رو تخت پا شدم. نه خوبم. ولی همین که پامو گذاشتم روی زمین، دیوارهای سلول دور سرم چرخید و عین کتلت پهن شدم کف زمین و همه چی جلوی چشمم تیره و تار شد. وقتی چشم باز کردم که تو بهتری بودم و
مقصودی و وکیل و دکتر بالا سرم وایساده بودن. ای کاش منیژه هم بود. پلکام از شدت بیخوابی سنگین شده بود و به زور میتونستم از لای پلک نیمه بازم صورت نگرانش رو ببینم. یه چشمش من و چشم دیگه‌اش به عقربه‌های ساعت روی دیوار بود. 1 ساعت دیگه جلسه شروع میشه دکتر. یه کاری کن زودتر رو پاشه. صدای نگران وکیلم بود. دکتر درجه سرم تو دستمو زیاد کرد و نگاه متاسفی بهم انداخت. این بچه تو رشده. با این آبزیپوهایی که توی این هلفتونی به خوردش میدن ضعیف شده. این سرم نهایتاً 2-3 ساعت سر حالش کنه. باید غذای درست درمون بخوره وگرنه از دست میره. از من گفتن. و درست همونی شد که دکتر میگفت. وقتی مایع سرم تو رگام جریان پیدا کردن، انگار جون گرفتم. و تازه یادم اومد که دارم با مریضی و بیحالی وقتمو از دست میدم. جوری که هنوز یه مقداری از سرم مونده بود ولی با اصرار خودم از رگم جداش کردم تا زودتر برگردم تو من و حاضر بشم واسه جلسه بازسازی صحنه جرم. وکیل لباس و دمپایی که اون شب پوشیده بودم اعصابجیم گرفته بود و واسم آورده بود. یه پیرهن پرتقالی رنگ با گلای سبز صورتی. ننه گلا با دستمزد خودش واسم خریده بود و گذاشته بود تو صندوقچه جهیزیم. و اون شب افسر به زور رفته بود سر صندوقچه‌ام و پیرهن سیاهمو در آورد و به بهونه اینکه دارم عروس میشم لباس نازنینمو تنم کرد. منیژه با بغضی که داشت از تو چشماش شکه میکرد پیرهنمو تنم کرد. قد پیراهنی که 2 سال پیش 2 انگشت زیر سانم بود حالا رسیده بود به یه وجب بالای سانم و به خاطر رشد سینه‌هام قسمت بالاتنش کمی بیش از اندازه تنگ شده بود. دمپایه انگشتیم کوچیک شده بود و قده بند انگشت از پاشنم روی زمین سابیده میشد. چقدر این پیرهنه بهت میاد دختر. کاش جای بهتری تنت میکردیش. منیژه اینو با بغض گفت و بغلم کرد. کل زندونیا پشت در سلول وایساده بودن و نگاه میکردن. بس دیگه. حالا انگار داری میفرستیش خونه بخت. خوبه یه جلسه دادگاه بیشتر نیست و اینقدر معرکه گرفتیم. صدای رومخ کوکب زیگیل بود که راستی عین زیگیل چسبیده بود به تمام لحظات خوب و بد زندگی. تا خواستم چش خوره این استارش کنم منیژه بازومو چلوند و نساش لب از لوا کنم. پاسبونی که انگار تازه خدمتش شروع شده و اینو میشد از صورت جوون پراتوشش فهمید از لابلای جمعیت خودشو به هم رسون و با دستباجگی مشهودی لنگه دستبندشو دور دستم بست. رئیس گفته زودتر ببرمت. با اون لباس معذب بودم و دوست نداشتم اینجوری جلوی چشم مقصودی بچرخم. و قطعاً اینو منیژه از نگاهم فهمید که چادر رنگی کهنه و چروکشو انداخت رو سرم. برو دخترم. مطمئنم خیلی در پیشه. با همون یه دست آزادم چادر رو دورم پیچیدم و قدم هم سنگین و لرزون بود. و صدای صلواتی که به خواسته منیژه پشت سرم فرستادن تو گوشم بود و چشمم به وکیل که درست ته راه رو وایساده بود. تو دلم زمزمه کردم ننه گلا داری نگام میکنی؟ تو رو خدا هوامو داشته باش. تو به خدا نزدیکی. بهش بگو یه بار دیگه دستمو بگیره و نذاره از پا در بیام. قول میدم تا ته دنیا نوکریشو بکنم. خوبی؟ خوب نبودم ولی الکی سر تکون دادم واسه وکیل تا خیالش جمع بشه. همگی سوار ماشین شهربانی شدیم و من سعی کردم نقطه به نقطه شهر رو از نظر بگذرونم. شهری که تو این 2 سال حبسم تغییر چندانی نکرده بود و من با دیدن خیابونا و بازار و مردمی که بی توجه به هم دیگه از کنارم رد می شدن هر لحظه بیشتر از قبل مشوش می شدم. به حاشیه تهران که رسیدیم با دیدن محله قدیمی بغضم ترکید و این یه زن سال خورده دل شکسته چادرمو کشیدم جلو تا کسی اشکمو نبینه. مردم محل با دیدن ماشین شهربانی فضولیشون گل کرده بود و عین مور و ملخ از در و دیوار خونه هاشون آویزون شده بودن. وکیل همونجور که از ماشین پیاده میشد به پشت بوم خونه ها و پنجره های پر از چشم کنجکاو نگاه کرد و خندید. به خدا که اگه ساعت وقوع جرم تو روز بود بالای 50 تا شاهد بالغ داشتیم واسش. صدای گروم گروم به قلبم بیشتر از صدای وکیل تو گوشم بود. پاسبون کمک کرد تا از ماشین پیاده بشم و مقصودی راه افتاد سمت ماشینی که قبل از ما رسیده بودن و من حدس می‌زدم قاضی و دار و دستش باشه. شربت آروم باش نترس. خب همه چی خوب پیش میره. من مطمئنم. نگاش کردم. چقدر به خودش و کارش مطمئن بود. پاسبون کشوندم سمت در خونه و من حس کردم دارم به قتلگاه هم نزدیک میشم. از دالون در که گذشتم حس کردم ننه گلابم کنج حیاط وایساده و داره گلدون شمدونی آب میده. بوی خاک نم خورده و لبخند مهربونش حالمو یه ذره بهتر کرد. الهی افسر بمیره برات. چی به سرت آوردن؟ صدای نکره افسر از تو رویای ننه گلاب کشوندم بیرون. پاسبون خودشو انداخت بین من و افسری که سعی داشت با چاپلوسی و تملق بغلم کنه. فاصله بگیر خانم. با انزجار نگاش کردم. رول خواهر دلسوز اصلا به اون صورت مستطیلی و زمخت افسر نمی اومد.
بدتر از اون آقام بود که لب ایوون نشسته بود و از خودش یه صداهای عجیب و غریبی در می آورد که بگه خیلی دلش میسوزه. هی بابا جون، دیدی چه خاکی به سرمون شد؟ به والله که اشک تمساح دقیقاً همین ریختیه. البته نه به این فضاحت. بی‌اعتنا چشم ازش گرفتم و دور تا دور حیاطو از نظر گذروندم. حالا دیگه هیچ اثری از گلدون شمدونی ننه گلابم نبود. انگار که خواب دیده بودم. وقتی دستور داد بریم تو همون اتاقی که قد اتفاق افتاده بود، کبرا چادرمو از سرم برداشت و پاسبون حلقه دستبندو از دور دستم باز کرد. میون جمعیت چشمم خورد به صورتش. خودش بود. نورالدین همایی. باورم نمیشد. پاهم شروع کرد به لرزیدن و قطعاً همون لحظه رنگ از رخم پرید که وکیل بیخ گوشم پچ زد. برادر بزرگشه. اومده واسه صحنه سازی. دهنم از ترس خشک شده بود. مرجوری نگام میکرد که داد میزد به خونم تشنه است. قاضی دستور داد وارد اتاق بشم و درست همون جایی وایسم که اون شب وایساده بودم. اتاق خالی بود و خبری از صندوقچه جهیزیه‌ام نبود. انگار کبرا راست میگفت. قبادگدا خونه رو فروخته بود. روبروی در وایسادم و چشمم افتاد به تاقچه‌ای که هنوز رد چند قطره خون از خون نورالدین همایی روش مونده بود. اون مرد که از در وارد شد ناخودآگاه پرت شدم به 2 سال پیش. به اون شب نحس و اون حال خراب. صورتش با نورالدین مو نمیزد. فقط سنش بیشتر و جا افتاده تر بود. جوری نگاه میکرد که تنم لرزید. انگار تاریخ داشت دوباره تکرار میشد و من یادم رفت چند جفت چشم مشتاق سر زدم به ما. ترسیده چند قدم رفتم عقب و اون خودشو به هم نزدیک کرد و بی توجه به حضور قاضی و بقیه پوزخندی زد. کاش میفهمیدم اون خدا بیامرز چیه تو رو پسند کرده بود آخه. ناخودآگاه نگاهم چرخید و دوباره زل زدم به قطره‌های خون لب تاقچه. مرد رد نگاهمو گرفت و وقتی چشمش به خون برادرش افتاد، انگار که داغ کهنش تازه شده باشه حمله کرد بهم و گلومو تو دستش گرفت و فشار داد. بوی گند نجسی که خورده بود حالمو به هم میزد. حتما میخواست خیلی خوب و دقیق رول برادرش رو بازی کنه. واسه همینم نجسی خورده بود. ملتمسانه دور و برمو نگاه کردم تا شاید یکی به دادم برسه. وکیل مضطرب بود، ولی واسه نجاتم سری تقلا نمی‌کرد. سعی کردم حلقه دستاشو از دور گلوم باز کنم، ولی زورم بهش نمی‌رسید. قد بلند و چارشونه بود و من مریض احوال و ظریف. نفسم که به خسخس افتاد، قاضی هوار کشید. بس آقا، چه خبره؟ نکنه خیال کردی اومدیم اینجا دختر مردمو بدیم دست تو هلاکش کنی؟ ماهبی، بخون ببینم تو پرونده نوشته مقتول چقدر لایعقل بوده. برادر نورالدین به ناچار گردنمو ول کرد و من به سرفه افتادم. اونقدر سرفه کردم که بوی خون تو دماغم پیچید. نوشته مقتول اونقدر مست بوده که رو پا بند نبوده، ولی اونقدری هم عقل داشته که پولو شمرده و داده دست قباد عبدالآبادی. جناب قاضی، به والله اونقدری مست نبود که بچه من زورش بهش برسه. نگاه اینو شمرد، حتی 2 تومنم بیشتر بهم داد واسه شیرینی. همونجور که رو زمین دولا شده بودم صورتمو درهم کردم و با یه حالت چندچی نگاش کردم. چطور روش میشد اینقدر وقیح باشه؟ به اینم میگفتم پدر. قاضی اخماشو درهم کرد و دسته پولو از چنگش در آورد. چطور تو این 2 سال خرجش نکردی؟ به والله که دلم نیومد. رفتم به خانواده‌اش پس بدم ولی قبول نکردن. به خدا من اونقدرم که شما فکر میکنید کثیف نیستم. اگه نگاه هشدار دهنده وکیل نبود هجوم میبردم سمتشو، تمام دق و دلی این 2 سال سرش در میآوردم. ولی به زور جلوی دهنمو گرفتم که چیزی نگم تو خیلی کثیف‌تر از اون چیزی هستی که من و بقیه فکر میکنیم. قاضی کبرا رو صدا زد و ازش چند سوال پرسید. کبرا واسه بار اول جلوی جمع اقرار کرد که من نیمه شب رسیدم خونش و تا نزدیکی‌های ظهر روز بعد پیشش بودم و حتی عباس شوهرش هم شهادت داد. قاضی کلافه و خسته به کبرا نگاه کرد. چرا تا الان اینا رو نگفته بودی؟ میدونی میتونم به خاطر عدم همکاری تو روند پرونده بازداشتت کنم؟ با این حرفش رنگ از رخ کبرا پرید و نگاه مشکوک و طلبکاری به وکیل انداخت. انگار که میخواست بهش بگه بفرما، تحویل بگیر. تو گفتی مشکلی پیش نمیاد. اما قبل از کبرا شوهرش پیش دستی کرد و به حرف اومد. من نذاشتم. راستشون موقع خانمم آبستن بود. گفتم خوبیت نداره 24 یه پاش تو شهربانی و یه پای دیگه‌اش تو دادگاه باشه. به والله که نمیدونستم حرفش اینقدر کارسازه. قاضی تا ابروشو بالا داد و رو کرد به آقا. قبا تو بگو ببینم. ساعت چند برگشتی خونه؟ آقا منی کرد. بالا دم صبح بود. خبر مرگم میخواستم نورالدین خان راحت باشن، گفتم دیرتر بیام. خب وقتی دیدم در خونه بازه نشگی از سرم پرید و رفتم سمت اتاق. چشمم افتاد به نورالدین خان که غرق خون افتاده بود وسط اتاق. اما تا خواستم داد و هوا را بندازم یکی از پشت جلوی دهنمو گرفت و ناکارم کرد.
خب یعنی تو دست دخترتو نمیشناسی؟ شربت بود یا نه؟ چشم دوختم به لبای سیاه و قلوه‌ای قبادگدا. نبود. به والله که نبود. قاضی عصبی سر تکون داد. محبی بنویس. ولی این شهادت‌ها و اقرارات 2000 ارزش نداره. حرف این جماعت تا الان 100 رنگ عوض شده. نگاه ناامیدم و دوختم به وکیل که با آرامش سر تکون داد. ولی یه ترسی ته نگاهش بود که نتونست آرومم کنه. ترسی که ته دلمو خالی می‌کرد و به وحشتم مینداخت. قاضی دستور داد برادر نورالدین درست همون جایی وایسه که اون شب جنازه‌شو پیدا کردن و وردستش چاقوی بلندی که به عنوان آلت جرم ثبت شده بود از تو پاکت در آورد و گرفت سمتم. بگیر دختر، برو جلو و همونجوری وایسا و نشون بده چه جوری زدیش. چاقوی بلند دست چوبی ننه گلاب بود. اون ناکس هر کی بود می‌خواست هم از شر نورالدین خلاص بشه، هم من. آخه کدوم آدم عاقلی واسه کشتن یکی میره با خودش چیزی نمیبره و از تو خونه مردم چاقو برمی‌داره. نگاه وحشت زده و مرددم و دوختم به وکیل که شونه به شونه قاضی وایساده بود و آرواره‌های فکش بیشتر از هر وقتی زده بود بیرون. آروم سر تکون داد و یه بار پلک زد که یعنی همون کاری رو که گفته بودم بکن. دیروز تو اتاق رئیس بهم گفت اگه قاضی ازم چیزی خواست خیال کنم راستی خودم زدمش و همونجوری واسه کشتنش تلاش کنم. نمیفهمیدم دلیل این حرفش چیه. انگار که میخواست دستی بندازتم ته چاه. مضطرب و دو دل بودم. با خودم میگفتم نکنه تموم این کارا یه تله است که من چاقو دستم بگیرم و کاری بکنم که هیچ وقت نکردم و تن بدم به نقشه شومی که واسم کشیدن. نکنه این وکیل و تموم این سیاه بازی‌ها واسه اینه که سرمو شیره بمالن و از شرم خلاص بشن. چقدر غریب و بیکس بودم تو اون اتاق که حتی به فکر و خیالایی توی سر خودمم اعتماد نداشتم. چه برسه به بقیه. آقام با چشمای چروک و پرطمعش نگام میکرد و افسر و کبرا هم با چشمایی که اشک تمساح نمدارشون کرده بود نگام میکردن. دست قاضی چاقو رو سمتم گرفته بود و من گیج و سردرگم با خودم کلنجار میرفتم که چیکار کنم. دهنم خوش شده بود و مزه تلخ مزخرفی میداد. انگار که زهر مار به خوردم داده باشن. شربت، هر چی آقای قاضی میگن انجام بده. صدای وکیل بود. بی حرف نگاش کردم. به اونم اعتماد نداشتم. اصلا یهو از کجا پیدا شد؟ نکنه اونم هم پیاله این جماعت باشه. با ترسی زیر پس زدم و رو کردم به قاضی. اما من که نزدمش. به خدا حتی انگشتم به این چاقوی کوفتی نخورده. قاضی با اطمینان سر تکون داد. خیال کن زدی. اصلا فکر کن الان همون شبه و این آقا میخواد بهت حمله کنه. از خودت دفاع کن با همین چاقو. مزه زهر بیشتری تو دهنم پیچید. میترسیدم ولی چاره‌ای نبود جز تن دادن به تقدیر. صدای مظلوم ننه گلاب تو گوشم پیچید. بالاتر از سیاهی که رنگی نیست ننه. ننم راست میگفت. مگه بدتر از این چیزی بود که سرم بیاد. من همین الانم ته چاه بودم و خریت بود اگه چنگ مینداختم به هر ریسمون سیاهی که به سمتم پرت میشد. حالا هر چقدرم که به همه کس بی‌اعتماد بودم با دست لرزونم چاقو رو از دستش گرفتم و سر زدم به صورت برادر نورالدین همایی. اونقدر شبیهش بود که خیلی راحت میتونست خاطرمو پرت کنه به اون شب نحس و اون لحظه. سعی کردم خیال کنم اونقدر دل و جرأت دارم که بتونم رو آدمی که دندون دیس کرده واسه عفتم تیزی بکشم و خودمو از شرش خلاص کنم. دهنم از شدت خشکی جمع شده بود و به زور میتونستم آب دهنمو قورت بدم. صورتمو در هم کردم و دسته چوبی چاقو رو تو چنگم فشار دادم. شاید اگه اون شب یه تیزی دم دستم بود و خبر از حال 2 سال بعدم داشتم راستی میشدم قاتل نورالدین همایی که حالا نشم آش نخورده و دهن سوخته. به خاطر برق کینه توی چشماش بود یا فحشی که زیر لبی نثار روح مادرم کرد نمیدونم. ولی هرچی که بود باعث شد یهو خونم به جوش بیاد و حمله کنم بهش و شهرگشو نشونه بگیرم و اگه جا خالی تند و تیزو به موقعش نبود جای اون خراش روی شونه ای سمت راستش حتمی زخم کاری تری نثارش میشد. همه و شلوغی که به پا شد تازه فهمیدم چی شده. برادر نورالدین در حالی که دست رو زخم کتفش گذاشته بود با هوچیگری بیش از اندازه جنجال به پا کرده بود. دیدین؟ همگی شاهد بودین؟ اگه خودمو نکشیده بودم عقب منم عین اون خدا بیامرز میفرستاد سینه قبرستون. وکیل با لبخند رسایت بخش و دلپذیری نگاه میکرد. من هیچ نمیفهمیدم چی تو اون مغزش میگذره که تو این اوضاع اینجوری لبخند مکش مرگ ما تحویلم میده. همون لحظه قاضی با اخمای در هم خودش رسوند به منی که از ترس جنجال برادر نورالدین عین مارمولک به دیوار چسبیده بودم. چرا چاقو رو با این دستت گرفتی دختر؟ گیج و گنگ نگاش کردم و جواب به سوالش ندادم. کلاف دست چپمو بالا آورد. هنوز چاقو تو چنگم بود و دیگه دستم نمیلرزید. میگم چرا چاقو رو با این دستت گرفتی؟
در حالی که نمیفهمیدم قصدش از این سوال چیه منی کردم. خب آخه همیشه با همین میگیرم. با این حرفم سکوت سنگین و مشکوکی تو اتاق حاکم شد. قاضی به بر دستش اشاره کرد تا پرونده رو براش بیاره و خودش شروع کرد به خوندن. شواهد و قرائن میگن قاتل و مقتول از روبرو با هم درگیر شدن و بعد قاتل با چاقو شاهرگ مقتول رو بریده. از قد و قامت مسئول اگه صرف نظر کنیم، با دست چپ نمیشه سمت چپ گردن رو نشونه گرفت. پس این نشون میده قاتل راست دست بوده و مسئول ما چپ دست. چند لحظه‌ای طول کشید تا بفهمم چی شده و دلیل لبخند لذت بخش وکیل چیه. و انگار برادر نورالدینم این من دوزاریش دیر افتاد که چند لحظه بعد از حرف قاضی عصبی از رو زمین بلند شد. آقای قاضی، این شارلاتان داره نقش بازی میکنه. اصلا از کجا معلوم داره راست میگه؟ شاید با وکیلش ساخت و پاخت کرده که امروز چاقو رو با اون دستش بگیره. لا مروت یه لحظه همون نداد دلم خوش بشه به آینده و یه چراغ کمجون و امید ته دلم روشن بشه. همچین یک به دو نرسیده لگد از زیر بخت و اقبالم که حتی لبخند وکیلم سه سوته جمع شد. بغض کرده نگاش میکردم. سعی داشت از تو کیف دستی چرمیش یه کاغذ و قلم در بیاره. جناب قاضی، اجازه بدین شربت یه چند خطی واسمون تحریر کنه. اینو گفت و با چشم و ابرو به هم اشاره کرد که برم کنارش و قلمو از دستش بگیرم و من همون لحظه لرز افتاد به جونم که اگه همون 2 کلاس سوادم نداشتم چی به سرم میومد. بگیر دختر، بنویس ببینم. به دستور قاضی قلمو تو دست چپم گرفتم و سعی کردم رو کاغذ یه چیزی بنویسم. بنویس من شربت عبدالآبادی به روح مادرم قسم میخورم که در مرگ نورالدین همایی هیچ نقشی نداشتم. بی معرفت روح ننه گلاب بدبختم و قسم داد تا بیشتر تحت فشارم بذاره. به زور بختم و قورت دادم و سعی کردم چیزی رو که گفته بود رو روی کاغذ بنویسم. ولی به خاطر شکستگی انگشت دومم خطم بدتر از چیزی شد که بود. قاضی نگاه دقیقی به دست نوشته کرد و از بر دستش خواست کاغذ رو لای پرونده بذاره. جناب زن، چند وقت وکیل شربتی؟ میفهمیدم دلیل این سوالش چیه. میخواست به اون جماعتی که تو اون اتاق بودن و برادر نورالدین بفهمونه که با 2 هفته وکالت کردن واسه کسی نمیشه این همه ساخت و پاخت کرد. وکیلم با اعتماد به نفس لبخندی زد. بیشتر از 1 ساله که دارم روی این پرونده کار میکنم. البته خود شربت خبر نداشت و فقط 2 هفته است که رسما وکالتش رو به عهده گرفتم. راستش همون اولین باری که دیدمش و شکستگی انگشتشو نشونم داد، متوجه شدم چپ دسته. و این با توضیحات پرونده همخونی نداشت. جناب قاضی، اگه دقت کنید انگشت دوم سمت چپ شربت شکسته. تو زندان توسط یکی از گردن کلفتای بند. وقتی میخواسته از خودش دفاع کنه. خب معلومه که آدم واسه دفاع از خودش از دست حائلش استفاده میکنه. کی فکرشو میکرد یه روزی کوکبزیگیل با تمام شربازیاش بشه بانی خیر؟ کی فکرشو میکرد شهادت این انگشت کج و ناقصم یه روزی بیشتر از شهادت همخونم به کارم بیاد؟ با امیدی که ته دلم موج میزد، دست چپم و سمت صورت قاضی گرفتم و معصومانه لب زدم. به خدا من همیشه چپ دست بودم. آقا آبجیامم شاهدن. حتی آبجیام همیشه سر همین مسخرم میکردن که هیچ این بچه آدمیزاد نمیره. جوری مینالیدم که خودمم باورم نمیشد این من بودم که واسه اثبات بیگناهی به دست و پای قاضی افتاده بودم. و مسخره بود که تو اون حالی که به عز و جز افتاده بودم انتظار داشتم آقا آبجیام به دادم برسن و یه حرفی بزنن. ولی اینه مترسکی سر جالیز وسط آسونه‌ای در اتاق وایساده بودن و فقط نگام میکردن. وکیل دستمو گرفت تا آرومم کنه. داشتم گریه میکردم بی اینکه اشک بریزم. انگار که چشمه اشکم تو این 2 سال خوش شده بود. خوبه. محبی، هر چی دیدی و شنیدی و یادداشت کن. 2 ماه دیگه یه جلسه برگزار میکنیم واسه رأی نهایی. اینقدر راحت گفت 2 ماه دیگه که انگار خبر نداشت. همین 2 ماه واسه من قد 2 قرن طول میکشه. خواستم به پاش بیفتم تا زودتر تکلیفم رو روشن کنه و از این برسخ نجاتم بده. ولی وکیلم راهمو سد کرد. شربت، اصرار فایده‌ای نداره. باید صبر کنی. اون مجبور دست به عصا راه بره. معلومه که از برادر مقتول میترسه و جرئت نداره زود رای بده. اصلا این پرونده از اولش هم یه جوری کارش لنگ میزد. تو نگران نباش. ما پوست گاو و کندی مونده دمش. تو که صبوری کردی این 2 ماه هم روش. فقط مواظب خودت باش و نذار ماجرای امروز به گوش همبندیات برسه. تون سر تکون دادم. و تا خواستم حرفی بزنم، مقصودی پاسبان جوون تازه خدمت رو مجبور کرد دستبند دور دستم ببنده و از خونه دورم کنه. حال غریبی بود. نه خوشحال بودم و نمیشد گفت به غمداری چند ساعت قبل. یه حالت خلسه دور از زمین. شاید این اون لحظه‌ای که روح هستن جدا میشه و پر میکشه سمت بهشت. هم خوشحالی از بهشتی شدن، هم ترساری از جدا شدن از جهنمی که خو گرفتی باهاش.
اون لحظه‌ای که ماشین شهربانی میرفت سمت زندان، حال من دقیقاً عین حال آدمی بود که نمیدونه راهی که رفته درسته یا غلط. اصلا ته این جاده برهوت بی آب و علف به کجا ختم میشه؟ دلم میخواست یه آشنایی باشه تا بغلم کنه و دم گوشم بگه شربت خوشحال باش. همه چی داره راست و ریس میشه، ولی هیچ کسی نبود. آقام بود ولی انگار نبود. افسر و منوچهر و اصغر و کبرا همشون بودن، ولی بود و نبودشون هیچ فرقی برام نداشت. انگار از روزی که ننه گلاب رفت من تمام کس و کارامو از دست دادم. اصلا کی میگه بچه بی بابا یتیم میشه؟ من وقتی ننه گلابمو از دست دادم یتیم شدم. من بی ننه گلابم یتیم بودم که توی اون لحظه یکی رو نداشتم که دست بندازه دور گردنم و زیر گوشم پچ بزنه و ته دلمو با حرفای شیرینش قرص کنه و بگه غصه نخور شربت، این زندگی کوفتی روی خوشم داره و قرار خودشو بهت نشون بده. به دروازه زندون که رسیدیم بغضم سنگین تر شد. انگار حالا که امید داشتم به تبرئه شدن، دووم آوردن تو این هوا و فضای سنگین برام سخت‌تر شده بود. مقصودی اخماش در هم بود. انگار که نتیجه جلسه بازسازی صحنه هیچ به مزاقش خوش نیومده بود و با همون اخمای در هم از پاسبون خواست برم گردونه ببند و خودش با قدمای سنگین راه افتاد سمت اتاقش. تنها دلخوشی اون لحظه‌ام که در عین حال گنده ترین قصه زندگی من میشد حضور منیشه بود. چرا آدمو بهترین و عزیزترین رفیق زندگیشونو تو بدترین زمان و افتضاح‌ترین مکان ممکن پیدا میکنن؟ یادم یه بار که این حرفو به بهمن زدم تلخ خندید و گفت اینجور آدما رو خدا میفرسته سمتمون چون دوستمون داره و نمیخواد که تو اون حال بعد بیشتر از اون قصه بخوریم و عذاب بکشیم. و من با تمام سادگی و معصومیتم لب ورچیدم که اگه راست میگه و اونقدر دوستمون داره چرا اینقدر عذابمون میده؟ اصلا چرا تو اون حال بعد قرارمون میده؟ منیژه تو اون روزای تلخ تنها کسم بود و اونقدر برام عزیز بود که اگه یه انتخاب میذاشتن پیش روم و بهم میگفتن میتونی بین آزادی و حبس ابد یکی رو انتخاب کنی، من دومی رو انتخاب میکردم. به عشق بودن کنار اون زن. نه که بگم شیفته و شیدای منیشه بودم و نه، ولی اون بیرون کسی رو نداشتم که به عشقش بخوام پامو از اون 4 دیواری بسارم بیرون. یه جوری واسه جدایی از منیشه زانوی غم بغل گرفته بودم که انگار حکم آزادیم با مهر دادگاه و امضای قاضی و رئیس زندان تو چنگم بود. منیژه از برق چشمام فهمید خبرای خوبی تو راهه و برعکس من گل از گلش شکفت، ولی سعی کرد زیادم به روی خودش نیاره که مبادا شست باقی زندانیا خبردار بشه. وقتی روی تخت نشستم به این فکر کردم اگه آزاد شدم چیکار کنم؟ اصلا چجوری برگردم کنار قبادگدا و دوباره بشم شربت کلوچه پز محل؟ آخ باک فراموش کرده بودم که آقام اون خونه رو فروخته و دیگه خبری از هم محله‌های قدیمی و عطر و بوی آشنای اون خونه نبود. اصلا چه بهتر؟ من چجوری میخواستم دوباره توی اون خونه روز و شبمو سر کنم؟ خونه‌ای که زمستون سردش ننمو ازم گرفته بود و پاییز نامردش 2 سال از عمرمو. شربت چی شد؟ خوش خبری؟ آره. با صدای منیژه از تو فکر و خیال بیرون اومدم و سر زدم به صورت مهربونش. اون دخترای بی معرفتش چجوری دلشون میومد نیان دیدنش؟ اصلا چه فرقی داره ننه آدم تریاک فروش باشه یا ملحفه شور محل؟ مهم اینه که باشه. تا خواستم لب وا کنم و حرف بزنم از پشت بلنگو خوندنم سمت اتاق رئیس و من کلافه از دیدار دوباره با مقصودی همونجور که سعی داشتم لباسمو عوض کنم آروم پیش زدم. احتمالاً وایسا میام برات تعریف میکنم. با این حرفم چشماش برق زد و من به این فکر کردم که منیشه بعد از رفتنم چقدر تنها تر میشه. پیرهنمو به صورت از تنم در آوردم و بلوز شلوارمو تنم کردم و دویدم سمت در راهرو تا پاسبان ببرتم پیش مقصودی. راهرو شلوغ بود اما من از میون جمعیت نگاه تند و تیز کوکبو میدیدم. به اتاق رئیس که رسیدیم پاسبان جوان ناشیانه کلاه از سر برداشت و درو باز کرد و من از نابلد بودنش خندم گرفت. چشم که به اتاق خالی افتاد خندم عمق گرفت و با سر به کلاهش اشاره کردم. شانس آوردی رئیست نیست و الا واسه این خبطه 2 روز اضافه خدمت رو شاخت بود. پسر کلاهتو باید جلو روش برداری نه پشت در اتاق. نمیدونم از خبطش خجالت کشید که اونجوری سگرمه‌هاشو در هم کرد یا لجش گرفت که یه دختر هم سن و سال خودش بهتر از خودش قانون خدمتو سرش میشد. برو تو حرف اضافه نزن. میدونستم رئیس نیست که زودتر درش آوردم. دلم میخواست بزنم تو پرشو بگم اگه میدونستی رئیس نیست پس واسه اروا عمه تقه به درصدی و پا گفتی زمین. ولی درست همون لحظه وکیل زن با لبخند خندون و صورت بشاش وارد راهرو شد و لبخند روی لب من ماسید. متعجب از اینکه چطور توی چشم به هم زدن رخت و لباسش رو عوض کرده بود و دوباره خودش رو رسونده بود به زندون همونجور هاج و واج نگاش میکردم که با دست ضربه‌ای پشت کمر پاسبان زد
برو جوان، فعلا مرخصی تا رئیست از نهار برگرده. نگاهم هنوز به کت و شلوار دودی رنگ خوش دوختش بود. همچین عین ندید بدید و سر زده بودم بهش که خودش خندش گرفت. بفرما تو اتاق شربت خانم. اومدم پیشا پیش شیرینی آزادی تو بخوریم. با سر به بسته‌ای توی دستش اشاره کرد و من تازه متوجه بوی کبابی که توی راه رو پیچیده بود شدم. آب دهنمو به سور خورد دادم و نگاهی به پاسبان بدبخت که چشمشو پاکت غذا بود انداختم و از سر ناچاری وارد اتاق رئیس شدم. پسته اونو نخور. واسه اونم ناهار هست. پستش که تموم بشه میره میخوره. حتما از لب و لوچه آویزون و نگاه حسرتبارم فهمیده بود دردم چیه. شایدم حرف دلم رو بلند بلند به زبون آورده بودم و خودم یادم نمیومد. واسه رئیسم ناهار گرفتی؟ آره خب، اگه نمیگرفتم که نمیذاشین موقع روز بیام اینجا. هر چیزی یه تاوانی داره دیگه. از اینکه ناهار دادم به مقصودی رو تاوان دیدار با من میدید خندم گرفت. آهان اینه. بخند که به این صورت اصلا غم نمیاد. اصلا با اون شربت اخمو حال نمی‌کردم. چرا یهو اینقدر مهربون شده بود؟ مگه نمیدونست نباید به دختر سرخورده بی کسی که سخت‌ترین روزای زندگیش بعد افتاده تو حساس‌ترین سالای عمرش محبت کرد؟ قطعاً میدونست. مگه میشد یه آدم با سواد و کمالات و زرنگی اون این چیزا رو سرش نشه؟ حتما میدونست. ولی حتی یه لحظه هم به ذهنش خطور نمی‌کرد که موکل 17 ساله بی کسش دل بباسه به اون نگاه پر اطمینان و معتمدش. اصلا مگه من تو کل زندگیم چند تا مرد به وجنات اون دیده بودم که با دیدن مهر و محبتش دست و دلم نلرزه و خودمو گم نکنم. دلم نمیخواست باور کنم. ولی من همون شب تو اتاق رئیس وقتی وکیل زن 2 پرس چلو کباب گرفته بود تا آزادیمو جلو جشن بگیریم، دلم رو بهش باختم. بعدم باختم. نمیای شربت خانوم؟ از دهن میفته ها. کاش دل اینو داشتم تا بزنم تو پرشو از اون 4 دیواری تنگ فرار کنم و پناه ببرم به سلول تنهایی خودم. آخه من بی کس و کارو چه به اون؟ ولی دلم نیومد. چطور میتونستم اونقدر نمک نشناس باشم؟ آروم قدم برداشتم و روی مبل چرمی کهنه درست رو بروش نشستم. چقدر این کت و شلوار دودی مردونه و جذابترش کرده بود. آخ بوی عطرش آدمو سرمست میکرد. یه بوی کاج سوخته که با خاک نم خورده قاطی شده بود. چی به سرم اومده بود که با وجود چند سیخ کباب کوبیده که همیشه عاشقش بودم میتونستم عطر تلخش رو حس کنم. یه تیکه نون سنگک که برید و برام لقمه گرفت تیر خلاص رو به قلبم زد. عین برق گرفته ها سر جام تکونی خوردم و لقمه رو پس زدم. لبخند رو لبش ماسید و مات و مبهوت نگام کرد. چرا؟ مگه عاشق کباب کوبیده و 2 پر ریحون و سنگک داغ نبودی؟ بغضم سنگین تر شد و ترس برم داشت که نکنه این بغض کوفتی سر با کنه و همون تتمه آبرویی هم که پیشش دارم از بین بره. وقتی دیدم همون جور به روبر نگام میکنه، با به زبون آوردن اولین فکری که از ذهنم گذشت خودم رو خلاص کردم. بدون منیشه از گلون پایین نمیره. کاش میشد واسه اونم ببرم. اونجوری که اون لبخند زد و نفس راحت کشید فهمیدم از مهلک جستم. یعنی من اینقدر بیشعورم که واسه مقصودی و کل بند غذا بگیرم، واسه اون بیچاره ها چیزی نگیرم. تو دلم گفتم کاش بودی، کاش بیشعور بودی، عین تمام مردایی که تو کل زندگیم دیده بودم. به زور لبخندی زدم. یعنی واسه بچه‌های بندم گرفتی؟ سر تکون داد و من نتونستم جلوی زبون تند و تیزمو بگیرم و ناخودآگاه حرف از دهنم پرید. آخه چرا اینقدر حقم خوبی میکنی؟ از این سوال یهو رو کپوس کندم، کمی جا خورد و بته بته افتاد. خب چون برام مهمی. امروز که حالت بد شد دکتر تو بهداری گفت بدن ضعیف شده. از خواهرت پرسیدم چیا دوست داری که بگیرم بخوری و جون بگیری. خب نگرانتم. کاش گفته بود چون موکلشم و پول گرفته. بگه وظیفشه یا مثلا دلش به حالم سوخته. کاش یه چیزی میگفت که بخوره تو ذوقم، نه که دل بی صاحبم بیشتر به هواش سر بخوره. لقمه‌ای که تو هوا مونده بود و از دستش قاپیدم و چپوندم کنج لپم که بغضمو باهاش قورت بدم. ولی مگه میشد؟ یه جو سنگین و سکوت عذاب‌آوری افتاده بود بینمون که خیال میکردم میتونه صدای ضربان قلبمو بشنوه. چرا خودت نمیخوری؟ بخور دیگه. اینجوری من معذبم. اینو گفتم که مبادا اون شربت دلباخته به شربت تند زبون و لجوج درونم پیش دستی کنه و براش لقمه بگیره. همونجور که سرش پایین بود واسه خودش لقمه گرفت و من زیر چشمی پاییدمش. لحظه به لحظه به چشمم قشنگتر می اومد. اون موهای رنگ شب و صورت مستطیلی و فک استخونیش، ابروهای پهن و مشکی، چشمای نافذ قهوه‌ای، صورت ستیغ شده. داشتم ریز بریز صورتشو برانداز می‌کردم که سر بلند کرد و نگاهمو غافلگیر کرد. با اینکه دلم هوری ریخت، ولی خودمو نباختم و با دهن پر لب زدم.
از آقام چقدر مزد گرفتی که اینقدر بریز به پاش میکنی؟ من هر چیزی رو که بلد نبودم، فیلم بازی کردن رو خوب بلد بودم. از اول زندگیم یاد گرفته بودم رول بچه چشم و دلسی رو بازی کنم که مردم محل کمتر بننم واسه این شوهر کردنش زخم زبون بزنن. آخه ننه بدبختم جدای از سن کمش، از ریخت و قیافم قدر 2 تا سر و گردن از آقام سرتر بود. واسه همین همیشه بهش میگفتن چی تو این مرد دیده که حاضر شده زنش بشه. اون بیچاره هم همش قصه میخورد و من واسه اینکه کمتر هرسش بدم سعی میکردم رول بچه‌های خوشبخت رو بازی کنم و به قول خودش با سیلی صورتم و سرخ نگه دارم تا مردم کمتر تو سرش بزنن. ولی رول بچه‌ی خوشبخت بازی کردن خیلی راحت‌تر از رول دخترای سرخوش و لوده بود. من تو این 4 دیواری یاد گرفتم نقاب سرخوشی بزنم به صورتم و نذارم کسی بفهمه چی تو دلم میگذره. واسه همینم درست وقتی که تو فاصله چند وجبی باهاش نشسته بودم و دلم از خیره شدن تو چشمای نافذش به تاپ تاپ افتاده بود، یه جوری کجکی میخندیدم و وانمود میکردم که انگار تمام هماغم اون لحظه‌ام مال رفته از جیب آقامه و حتما خوب رولمو بازی کرده بودم که خط اخم ظریفی بین ابروهاش نشست و لقمه‌ای تو دستش رو هوا موند. خیلی گفته بودم که من از این وکیل دوزاریا نیستم. آقات واسه گرفتنم حسابی سر کیسه رو شل کرده. نمیدونم چرا اون لحظه یه درصدم به ذهنم خطور نکرد که قباد گدا چرا باید واسه خاطر من همچین خرج گنده‌ای بکنه. چرا به همین راحتی باور کردم که آقام حاضر خونش رو بفروشه، خودش رو آواره کنه و خرج وکیل من کنه. وکیل که دید چیزی نمیگم لقمه‌ش رو خورد و از روی صندلی بلند شد. خب دیگه اگه غذا تو خوردی پاشو که دیگه وقت رفتنه. نازونز دخترانه رو گذاشتم کنار و یه دل سیر از عزا در آورده بودم و همونجور که داشتم ته مونده یه دوغ تولیبانم و سر میکشیدم نگاش کردم. نگاهش کمی غم داشت یا که من دلم میخواست اینجوری خیال کنم. دلم میخواست اون خط ظریف اخم میون ابروهاشو بذارم پای قصه جدایی از من. اما اون نیمه سرتق و زبون نفهم ذهنم یه بند نق میزد که چرا شده اینه این دخترای ناز پرورده‌ای بی فکری که هیچ غم و غصه‌ای جز دل سپردن به پسر همسایه 2 تا کوچه بالاتری ندارن. انگار که یهو تمام احساسات سرکوب شده توی دلم داشت فوران میکرد و من تو گیج‌ترین حالت ممکن ازش جدا شدم و برگشتم تو بند و حتی یادم نمیومد که بابت نهار ازش تشکر کردم یا نه. وقتی برگشتم تو بند بقیه هنوز مشغول نهار خوردن بودن. منیژه بالا سر سینی غذای دست نخورده نشسته بود و زل زده بود به کباب روی پلو. منیژه چرا غذاتو نخوردی؟ نگاهش که بهم افتاد لبخند مظلومی زد و بشقاب غذای منو کشوند کنار خودش. منتظر تو بودم. یا یکم سرد شده ولی بازم مزه میده. میدونی آخرین باری که کباب خوردم کی بود؟ زندون جای عجیبیه. شاید تنها جای دنیاست که میتونه هوای عشق و عاشقی رو از سر آدم بپرونه. درست این منی که تا پام رسید به اون سلول کوفتی و برق حسرت توی نگاه منیشه رو دیدم، هوای عاشقی از سرم پرید و جاش رو یه بغض گنده بیخ گلوم گرفت. اولین باری که تونستم سر چهارراه تریاکی که غلام سپرده بود بهم و بفروشم و با پولش برگشتم خونه، اون قدری ذوق کرد که 5 تایی رفتیم شابدالعظیم و شام کباب خوردیم. هر وقت از خاطراتش میگفت چشماش پر از اشک میشد و دل من پر از درد. 11 سال از عمرش رو تو این زندون کوفتی گذرونده بود و هیچ کدوم از دختراش یه بارم نیومده بودن دیدنش. منیشه یه بیچاره حتی خبر نداشت چی به سرشون اومده. سعی کردم نشون ندم بغض خفم میکنه و با لبخند کنارش نشستم. چه خبره؟ مقصودی بریز و به پاش کرده؟ نه، انگار میگن یه خیر ناز داشته آورده داده اینجا. خدا خیرش بده. از ما که گذشته. خوشحالم لااقل تو امروز یه غذای خوب گیرت اومده بخوری. یکم جون بگیری. به خدا نمیدونی صبح که قش کردی چه حالی شدم. همینجور که با بغض حرف میزد، یه تیکه بزرگ کباب زد سر چنگالم و گرفت جلو دهنم و من با اینکه تا خرخره پر بودم همش رو بلعیدم که مبادا دلش بشکنه. اما ای کاشی که از آینده بهم خبر میداد که اون آخرین چلو کباب زندگیشه تا من نشینم کنارش و با وجود معده پرم ته غذاشو در نیارم. کاش میذاشتم سهم منم اون بخوره. تو نمیخواد برنج بخوری، کباب خالی بخور. به قول الهه آدم باید کباب خالی بخوره که مزه‌اش تا یه مدت بمونه زیر دندونش. الهه دختر کوچیکش بود. از میونه حرفاش فهمیده بودم اونو یه ذره بیشتر از 2 تای دیگه دوست داره و حالا از ندیدنش بیشتر عذاب میکشه. خودت هم بخور. نمیشه همشو من بخورم که. به زور تونستم رازیش کنم غذاشو کامل بخوره و وقتی 2 تا هم سلولیای دیگه‌مون ناهارشون تموم شد و واسه شستن ظرفاشون رفتن، سرمو نزدیک گوشش کردم و آروم گفتم منیشه، اگه بدونی این وکیل جدیده چقدر کار بلده، امروز کاری کرد کارستون. اگه همه چی خوب پیش بره 2 ماه دیگه خلاصم. داشت ته بشقابشو نون میکشید
ولی همین که حرفم تموم شد با چشمای برق افتاده نگام کرد. بگو جون منیژه،